نام خداوندی بخشاینده و بی‌نهایت مهربان. سلام و درود به یکایک شما تماشابینان عزیز گرامی. خوش آمدید به برنامه فردای تاجیکستان. برنامه‌ای که درباره فردای تاجیکستان با هم صحبت می‌کنیم. برای فردای تاجیکستان می‌اندیشیم تا اینکه فردای تاجیکستان را خوبتر و بهتر از امروز ببینیم. با همین امید در این برنامه سخنرانی میکنیم، در این برنامه صحبت میکنیم، بحث میکنیم. تماشابینان عزیز، امروز ما موضوعی را انتخاب کردیم که واقعا این مسئله، این موضوع دردناک است. یعنی پراکنده شدن ملت. رو به پراکندگی آوردن. یعنی از ملت بودن دست کشیدن. از ملت بودن را فراموش کردن. تفریقه همین است دیگر. وقتی که تصورات حکومتداری، تصورات دولتداری از ملت بودن به قبیله بودن می‌فراید، وقتی که مسئولین حکومت از پراکندگی ملت نگرانی ندارند، از به گوشه و کنار دنیا پراکنده شدن ملت هیچ نگرانی ندارند، پروایی ندارند، خودی همین نشانه این است که ملت دارد رو به تفریقه، رو به پراکندگی می‌آورد و ملت بودن خود را از دست می‌دهد. ما در همین ورطه قرار داریم. مگر این باعثی نگرانی نیست؟ ما در همین ورطه قرار داریم که اصول دولت‌داریمون، طرز دولت‌داریمون از ملی بودن به قبیله‌ای بودن تبدیل یافته است و از ملی بودن دارد تا به درجه قبیله‌ای، عائلوی بودن فرآمده می رود. در همین حالت قرار داریم و متاسفانه این یک امر نقشوی است، برنامه‌وی است. یعنی طبق برنامه ما از ملت بودن به قبیله جدا شدن رفته رسیده شدیم و از همه نگران کنندهش این است که الیت حکمران به این هوسمند است و نشانش را در خودش نشان داده شده است. خودم رئیس جمهور، بچه‌ام رئیس مجلس ملی، دخترم رئیس دستگاه رئیس جمهور، دامادم بانکیر، دادر عروسم بانکیر و هاکذا و تمام تجارت ها در دست دامادها و هاکذا. یعنی خود الیت حکمران هوسمندیش از ملت بودن به قبیله تفریقه شدن رو دیده شدیم. هوسمندی الیت حکمران نمیخواهد ملت بشویم. و برای چی این خیل است؟ برای آن این خیل است که ملت سرجم، ملت متحد گپش از حکومت، از الیت حکمران بالا می ایستد و اگر ما قبیله به قبیله جدا شویم، تفریقه شویم، اتحاد و همبستگی در ما نباشد، یعنی ما ملت نباشیم، ما را اداره کردن آسان است. چون که همه ما ضد همدیگر برمیخیزیم، ضد همدیگر سر میبراریم و الیت حکمران را به حال خودش میمونیم و به دار و مدار ملت، به دار و مدار دولت چیکار خواهد همون را کردن میگیرد. حالا ببینید در اکثر سخنرانیش رئیس جمهور اساسگذاری صلح و وحدت ملی به این حزب اشاره میکند، به آن حزب اشاره میکند، به این گروه اشاره میکند که این حکومت را پیش بردنی است با اهل عائله‌اش
و دیگر این ملت هستند که این احزاب سیاسی هستند که پیشروی این اویله رو به عاقب میاندازند و خلل میرسانند. در هر یک سخنرانیش به این اشاره میکنه. رئیس جمهور، شخص اول کشور، وقت سخنرانیش ملی نیست، عمومی ملی نیست و برای منفیت یک اویله نگرانیده شده است، پس این تهدید به ملت نیست؟ تهدید به نابودی ملت نیست؟ تهدید به نابودی ملت است. ببینید وقتی که گفتی روس‌ها ما 3 میلیون مهاجر داریم، چندین وکیلان دفاع حقوق مهاجران را دیدیم. این یگان جای پنهان ندارد. چندین وکیلان دفاعی حقوق مهاجران را دیدیم. یگان تاش به یگان تاش راست نامد متحد نشد. مگر همین ایزد اما 4-5 تا شاگردش رو گردش جمع کرد. یگان تایش به از همین دیاسپوری تاجیکان و مرکزی فرهنگی تاجیکان و هاکزای دیگر و دیگرش مرکزی فرهنگی نور تشکیل شد، چند چیزی دیگه، یگان تاش به یگان تاش راست نامد. وقتی که دو فعال به هم دیگرش نزدیک میشد، بینش یک تا دیورساند از حکومت تاجیکستان گسیل کرده میشه، یک تا دیورساند بینش یک دیورساند کار میکند، بینش یک دیورساند کار میکند و اینش ضد اینش گپ زده میگردد، اینش ضد اینش گپ زده میگردد. در نتیجه بیچاره مهاجر حیران که به کدام اینها باور کرد، کدام اینها به در غم مهاجر است. جان زده، جانش را فدا کرده، چقدر ریسک ها کرده حقوق مهاجر را دفاع کرده میگردد. اگر از او پرسی که فلانی هم حقوق مهاجران را دفاع کرده است، درباره چه معلومات میدهی، در حال بدکنی را سر میکنه. همینطور چند پناهنده شدیم به دیار اروپا. حالا همینجا هم حجت پناهندگی است. پناهنده شده به اروپا آمده است از دست همین رژیم رو به حالت خودش ماندگی. حالا آمدند کرد رو یابند، یک دیگرشون رو نمیابند، یک دیگرشون رو یابند، کرد رو نمیابند. تفریقه نیست، تفریقه است. یعنی خواه زیایی باشد، خواه سیاسی باشد، خواه حزب سیاسی باشد، حزب مخالف باشد، ما به فهمش ملت شوی رفته نرسیده ایستاده. همه 4 کس با هم قدهش، 6 کس با هم فکرش، توده هم فکران با هم قدهان زید، هم قدهان با هم گروهیان زید. نه بسوادش، نه دانایش، نه نادانش، نه مخالفش، نه سیاسیش. این تاجیک ما فکر اندیشه ملت وجود ندارد. گذشت ها از امبیتسی های خودی به خاطر ملت شدن در ما نیست. یک نفر رو بد میبینیم، به خاطر یک نفر تمام همفکرانش رو بد میبینیم، برای اینکه آنها با این نفری که ما بد میبیند همفکر هستند. جای همین اندیشه ملی است. حالا که نفرانی که شاید با اون نفری که تو بد میبینی هم فکر هستن، هم اندیشه هستن، بدبینی تو نباشن، تو رو یک نخبه ملت بدونن،
شاید دوستداری ایجادیات تو باشن، شاید دوستداری نوشته های تو باشن، شاید با نفری که تو باید ببینی همه قدری که با او دوست هستند با تو هم دوست هستند، به خاطر اون که تو هموطن هم ملتی، نه تو را دشمن میدونن نه او را دشمن میدونن. و شاید اون نفری که تو بد میبینی اون نفر تو را در قطار دشمنانش ندونه، در قطار شخصانی که بد میبیند ندونه، شاید تو را هم بد نبیند. بسیار دردناک است که ما تا به درجه شخصانی که امید میرود ملت از پشت آنها برود و ملت بشویم، مردم از پی آنها برود، ما به یک درجه اتحاد و همبستگی برسیم. همین نفران هستند که زبانشان زبان کوچگی شده است، حرفشان حرف کوچگی شده است، کی بودن خود را فراموش کرده‌اند. نعمت پروردگار که آنها را به یک درجه برده رسانیده است، قدر کردنش را فراموش کرده‌اند، تا با این پستی رفته رسیده شدند. دیگر در مردم ما نه کوچگی را نه زیایی را از همدیگرش جای فرق کردن نماند است جای فرق کردن. متاسفانه حکومت این را میخواهد، همین رژیم امروزه، برای آنکه ساده عادی آسان حکمداری کند و حکومتش بقا داشته باشد و مداوم در همین کرسی بنشیند، این را میخواهد که ما تفریقه باشیم. разделяй властвуй میگویند، پراکنده کنو، حکومت داری کن. قانونشان قاعدهشان همین است. اما ما به این آتشی اندوخته این رژیم که نابودی ملت را میخواهد، پراکندگی ملت را میخواهد، هوسمندی همین است، به این آتش ما روغن ریخته شده و روغن ریزان این آتش برهم زننده ملت اگر فرض کردیم یک درخت سرسبز پرمیوه است، به این آتش افتاده است، به این آتش همانهای روغن ریخته ایستادند که امید برده می شود روغن نه به این آتش آب می ریزند و این درخت سبز ملت را، سرسبزیش را از بین رفتن نمی مانند. این مگر باعث نگرانی است؟ دیگر ملت ها رو ببینید. دیگر ملت ها امروز هم در داخل و هم در خارج کوشش کرده ایستادند که با هم متحد شوند. در پیش چشممان، در پیش نظرمان اتحاد و همبستگی خلق ترک را دیده ایستادید؟ در پیش نظرمان، در پیش چشممان. اون روز به قریبی، من روز جمعه، پری روز، کشورهای ترک، ازبکستان، قرغیزستان، قزاقستان، مجارستان، ترکیه، ترکمنستان نماز جمعه را در استانبول خواندند. بعد از نماز جمعه آنها کنفرانس، یعنی نشستی همبستگی داشتند. بجز این فرهنگی های این کشورهای ترک زبان به هم آمدند، گفتند که از تاریخ ترک فیلم می آفریم، از تاریخ ترک فیلم می آفریم. اینا چه تاریخ دارن؟ همین تاریخ ما رو تاریخ ترک گفته می آفرن. ما حالا نشانه های تاریخ خودمان رو
ریشه‌کن کرده ایستادیم، از بین برده ایستادیم. دلیلش همین خانموزی استاد صدرالدین عینی است. همه چیزی که هست از بین برده ایستادیم. دیگران از ما را از خود کرده ایستادند. یادم نرود، من همین تومیریس فیلم رو دیدید؟ حالا همین گونه فیلم ها را گفتن که همه کشورهای ترک هنرمندانش به هم آمده متحد شده همین گونه فیلم ها را برای زنده کردن تاریخمان، یعنی برای عالمیان نشان دادن تاریخمان با هم همکاری میکنیم. ما چی؟ کی با هنرمندان کشور همزبانمان یعنی ایران یا افغانستان همجایه شده یک فیلم آفریدیم؟ خیر دیدیم دو سه سراینده ها با هم سرود خواندن، به همین بحث شد. با هم سرود خونده ها، حالا یکیش در امریکا گریزه، یکیش در یک جای دیگر گریزه، راه نیست. حالا ببینید تاجیکستان چند روز شد، دو سه روز شد اعلان کرد که با 52 کشور دنیا نظام روادید را بیکار کرد. در بینش ایران نیست. ایران همزبان، همدین، هم فرهنگی ما نیست. افغانستان وجود ندارد. این است حالت ما. سیاست رژیم این گونه است و احوال ما این گونه است. فهمشمان این گونه است. به هم در افتاده ایم در 4 طرف دنیا. همه علم های خود را به همدیگر میریزیم بالای سری همدیگر. خودمون به این احوالیم. حالا فرزندایی که ما داریم چی در مهاجرت است چی در پناهندگی است، حالا بیگانگان تربیت کرده ایستادند. ما در دیار بیگانگان یک دو سه کلمه درد و علممون رو گفته ایستاده ایم، خلاص فرزندانمان در زیر تربیت بیگانگان قرار دارند. نه درباره وطنشان میشنوند، نه درباره دیارشان میشنوند، نه درباره زبانشان میشنوند، نه درباره قهرمانانشان تاریخشان هیچی نمیشنوند. تاریخ دیگران را میآموزند، زبان دیگران را میآموزند، مقدسات دیگران را میآموزند. چند سال دیگر انا ریش‌هایم سفید شد، سرهای کال شد. همین گفتنها چند سال دیگر میگوییم با همین این میگفتگی ها هم تعدادشان آهسته آهسته رفته رفته اختصار میشه و چند گفته ایستادگی ها بودن. اکنون من 1 سال 2 سال از سیاست دور میشوم، 1 سال 2 سال به تجارت مشغول میشوم، به خواندن مشغول میشوم. گفته رفتن چند نفر. هم گفته ایستادگی ها هم آهسته آهسته کم شده ایستادن. حالا همین در بین خودمون همین 4 5 ماه پیش یک گفتمان به میان آمد که چند نفر چند کارهای رو اجرا میکنن، همه 1 2 حوصله کردن گم شده رفتن. تمام با همین با 1 2 حوصله گم شده رفت. همین خیلی اکنون از آنهایی که دیگران تربیت کرده ایستادند، زبان دیگر آموخته ایستادند، تاریخی بیگانه آموخته ایستادند. شما تصور کنید که چند درصد اینها، چند درصد این فرزندان ما که در این دیار بیگانه مکتب و دانشگاه خوانده ایستادند، در فکرشان ملت هست، وطن اجدادیشان تاجیکستان هست. چند درصدشان؟ این از همپاشی نیست؟ این رو به نابودی آوردن ملت نیست؟ کسانی که به خاطر امبیتسه های خودتان، به خاطر نفس خودتان، به خاطر تنهای خودتان، نام خودتان میخواهید چندین نفر بدنام شود، چندین نخبه سیاسی، نخبه ملی بدنام شود، سیاه شود.
به خاطر اینکه تنها این شما باشید که بیمانید، فکر نمیکنید که همین اندیشه ملی نیست. یعنی این شما هستید که تا ملی اندیشیدن رفتن رسیده اید. ولی من اینجا فکری دیگران را دانستن میخواهم. حالا اینجا برادر عزیز گرامی هم محمد رجب شاهمی در برنامه حضور دارند. لطفاً میکروفونتان را فعال کنید و استاد ظفر صوفی پیوستند به برنامه. خوش آمدید استاد گرامی ظفر صوفی. فکر این دو بزرگان را حالا من شنیدن میخواهم. محمد رجب بفرمایید، بعد از شما انشالله گفته های استاد را میشنویم. استاد ظفر صوفی اول بفرمایند، با احترام خواهش میکنم. بعدا بسیار خوب. استاد صدایتان کمتر مشوش میبیاید، نمیدانم چرا. شاید در همین میکروفونتان یگان کمبودی باشد. مثل یک لنته خویده ایستادگی آمده شده از صدایتان. نه درست نشد. الو نه، صدایتان درست نشد استاد. یک بار خارج شده بعد وارد شوید که ببینیم چی میشه. محمد رجب بفرمایید. به نام یاد خدا، سلامت باشید شاکر جان. سلام و درود به بینندگان در این لحظه که در پخش مستقیم ما را میبینند. البته این مشکلات وجود دارد واقعا. از این اختلاف ملت آواز من میبرد که شاکر جان؟ بیاید، صدایتون خوب است. در این اختلاف ملت هر چقدری که اگر ما بین خود اختلاف داشته باشیم، فرق ندارد ملت بین خود داشته باشد یا که مخالفین، حتما از این چیز به سود و فایده حکومت است. یعنی عمر همین حکومت یک روز هم باشد، یک هفته هم باشد، یک ماه هم باشد، زیاد میکنیم. وقتی رسیده است که من فکر میکنم به اصطلاح شرعی گوییم که فرض و واجب و سنت شده است که ملت از یک گریبان سر برآورد، ملت اتحاد شود، جمع شود. و ما شما میدونیم که یعنی حتی همین حکومت، حتی همین رژیم هم میگویند که 99% یا که این رفت 98% مردم مسلمان، مردم تاجیک مسلمان هستند. یعنی مسلمانی چی؟ فقط همین نماز خواندن و روزه داشتن قطعی مسلمانی ختم نمی شود. یعنی ما حق و حقوق ایمان و اسلام و قرآن رو ادا نمیکنیم. هر یکی ما و شما میدونیم که یعنی 5 وقت نماز، برای 5 وقت نماز یعنی در مسجد جماعت میخونیم. این خودش علاقه یک نشونه اتحاد، یک نشونه همدلی، همراهی است. و در یک هفته یک بار نماز جمعه میخونیم. مثلا در یک سال 2 بار نماز عیدین، عید قربان و عید رمضان میخونیم. مثلا حج میکنیم در یک سال یک بار. اگر باور کنید، اگر حیات و فعالیت یک مؤمن و یک مسلمان از نگاه قرآن و سنت یا که از نگاه دین، ایمان، اسلام اگر بررسی یا که تحلیل کنید، از روزی که به این دنیا می بیاید، از روز تولد سر می شود تا اون دمی که از این دنیا مثلا می رود، می میرد، همش
اتحاد است، جمعیتی است، یعنی همدلی است، همبستگی است. متاسفانه از این چیز ما چی همین یک سبب اساسی ندانستن حق و حقوقمون باشد و بعدا این همین مانعه هایی که کشورهای دیکتاتوری ایجاد میکنند برای ملت های مسلمان، چی در کشورهای فارسی باشد چی در کشورهای عربی و افریقایی و مثلا ترکی باشد. گفتیم از روزی که تولد می شود یک مؤمن مسلمان تا روزی که می میرد، حتی در بین ما و شما تاجیکان یک کلمه هست میگیم 7 سالگی و 7 روزگی، وقتی که کودک 7 روزه می شود در نگاه شریعت همون چی میگویند؟ عقیقه میگویند. مثلا یک مال میکشند و یک برای همسایه و دوستان و خویشتن. ببینید از همین جا شروع می شود جمع شدن و اتحاد و یکدلی تا به روزی که مثلا از این دنیا میریم، نماز جماعت، نماز جنازه میشویم، همین چیزا یعنی اتحاد معنای اتحاد رو دارد، جمعیت رو دارد. متاسفانه از این چیز یعنی ما استفاده نکردیم. بعضیا این جمع شدن ها رو فقط به خاطر همین دو رکعت نماز یا که برای همین مثلا نماز جمعه و عیدین و که هر حج مثلا ادا کردن میفهمند، ولیکن رساله مسئولیتی 5 وقت نماز جماعت یا که مثلا نماز جمعه و عیدین یا که جمع شدن در وقت عمره و حج، از این چیزی که ما میفهمیم یا که از این چیزی که ما مسلمان ها این روزها انجام میدیم خیلی وسیع‌تر و بزرگتر است. ببینید وقتی ما در وقت نماز جمع میشویم در مسجد یا که در نماز جمعه، عیدین، در عمره و حج و دیگر چیزا، یک درست است که شاید چند درصدش همین عبادت الله، ذکر الله یا که مثلا دعا کردن باشد، ولیکن اکثرش باور کنید پرسپوز کردن از احوال مسلمان ها، حل کردن مثلا مشکلاتی که مسلمان ها دارند یا که هم چی رسد که ما در تاجیکستان با مشکلات مثلا زندانی ها به حلش شروع کنیم یا که مثلا اهل و عائله زندانی ها یا که مثلا اهل و عائله که نفرایی که در روسیه به عذاب و مشقت کار و فعالیت میکنند در تاجیکستان، اهل و عیالشان شرایط و زندگی وزنین دارند. یعنی گفتنی هستم که متاسفانه از این چیزایی که یعنی الله یا که جناب رسول صلی الله علیه وسلم بر مؤمن مسلمانان مشروع گرداندن یا که آوردن، متاسفانه ما استفاده کامل، استفاده درست نکردیم تا حال. این چیزا، این قاعده، این یک قاعده است. فقط مثلا جمع شدن برای نمازها یا که نماز جمعه، عیدین، این چیزا فقط گفتیم انجام دادن عبادت نیست، بلکه یک شرایط اجتماعی برابر کناندن، برابر نگه داشتن، یک مثلا بوی از یک کمبغل پرسیدن، یک مؤمن مسلمان از یک برادر مؤمن مسلمانش، او همسایه باشد، اشتبارش باشد، همدیار و هموطنش باشد، پرسیدن بود. متاسفانه حالا از همین داخل شدن به مسجد تا خارج شدن از آن تحت مراقبت امنیت، تحت مراقبت مقامات قدرتی با کامراها با دیگر چیزا اصلا نمیگذارن که حتی اون کو احوال یک مؤمن مسلمان پرسیدن یک طرف است، خدمت کردن به یک مؤمن مسلمان هموطن یک طرف است، حتی همون عبادت هم فکر میکنم من مردم ترسیده به یک ترس و هراس انجام میدن. این بود یک دو سه نکته که برای اختلاف و اتحاد گفتم. زنده باشید ان شاء الله. حالا به نظر میاد استاد فلسفی دوباره برگشتن، ان شاء الله گفتنی داشته باشن. بفرمایید. سلامت باشید. استاد ظفر صوفی ما رو میشنوید؟ بله من صداتون میشنوم. حال دیگه صداتون تماشاگران عزیز، در خدمت ما و شما استاد ظفر صوفی، یکی از روزنامه‌نگاران مشهور کشور، شاعر و در سابق
رهبر رسانه های آزادگان بودند، گروه رسانه های آزادگان بودند. ما روزنامه آزادگان را در یاد داریم، سایت آزادگان را در یاد داریم که سایت تا حال اگرچه فعالیتی روزمره نمی کند لیکن مطلب هایش در خدمت مردم است، استفاده می کنند. حالا در خدمت ما و شما شاعر، روزنامه نگار ظفر صافی قرار دارند و از ایشان میپرسم که عامل های آیا به فکر شما پیش است آیا عین حال ملت پراکنده است یا نیست؟ اگر پراکنده است عامل های پراکندگی در چی است؟ با درود خدمت شما و بینندگان برنامه تان، سپاس از معرفی. خب ملت و سوال که شما اگر در خیلی مشخصا و کوتاه جواب بگیم، اگر ملت در وحدت بود، اگر اختلاف نبود، اگر پریشانی نبود، طبیعی است که وضعی که امروز داریم نداشتیم. یک کشوری با نزدیک 9 میلیون جمعیت، شما تصور کنید که از این نزدیک 3 میلیونش در خارج از کشور قرار دارد. اختلاف طبقاتی به حد رسیده که یک خانواده و اطرافیانش شاید دارایی‌های چندین میلیاردی دارند و متاسفانه در خیلی از بخش‌های کشور مردمی هستند که به نان روز دارند، یعنی زندگیشان با یک بریده نان و یک چای خشک یا مثلا یک چای رد میشد، یعنی میگذرد و مشکلات خیلی واقعا وقتی با این حد تفاوت طبقاتی به این حد رسیده، آیا میشد گفت که ما اتحاد داریم؟ من که بعید میدونم که اتحاد داشته باشیم. اما عامل هاش کجاست، ریشه هاش کجاست؟ البته فکر میکنم از مجال یک صحبت و دو صحبت این بیرون است. باید که بارها گفته شد، چون این مشکلات یک روزه و دو روزه نیست، مشکلات سالها و سالها، 10 سالها روی هم تلنبال شده. ما آمدیم به این وضعی که امروز داریم رسیدیم و میبینید به نظر من مشکل ترین نکته اینجاست که خود ملت به سرنوشت خودش تا جای بی‌پرواست. حالا تاکید کردن برادر ما که ترس هست، مردم از رفتن به نماز میترسه. راستی من هیچ گونه توجیه نمیپذیرم. وقتی میخوام به خدا عبادت بکنم، هر کسی پیش راه من گرفت دیگه من نباید از راه هم برگردم. هیچ امکان، خب اگر مردم که دیگه در راه عبادت به خدا مردن، مگر از این بالاتر چیزی هست برای یک انسانی که واقعا اعتماد دارد، واقعا ایمان دارد؟ آیا از مردن در راه خدا، در راه عبادت بالاتر ارزش وجود دارد، بالاتر معیار هست؟ من که فکر میکنم نیست. حالا اگر از این دیدگاه نگاه کنیم، آیا این دوستای ما، هموطنای ما و شما، همتبرای ما و شما وقتی بهانه میارن که نمیدونم نیروی امنیتی یا پلیس یا هر زهر ماره آمد از انجام عبادت جلوگیری کرد، یعنی مانع ایجاد کرد، از این مانع رد شده نتونستن، آیا میشد گفت این توجه هست یا ترس هست؟ نمیدونم. گذشته از این بالاتر عرض کردم که یک بی‌پروایی، یک کم توجهی به همدیگر، به ارزش‌های جامعه، به ارزش‌های اخلاقی، به آزادی‌های بنیادی در جامعه ما حکمران شده. یک طوری که مثلا هر چی میشود چون به من ربطی ندارد، یعنی به شخص من چون ربطی ندارد، شخص منم بیشتر به ارزش‌هام نه، به شکم من، به روزی من چون ربط ندارد، من دیگه بی‌پروام، کار ندارم که همسایه‌ام چی مشکل میکشد یا همسایه‌ام مثلا برای چی زندانی میکنن. چرا مثلا چند نفر میان یا همسایه من حالا سربازگیری میکنن، بخیر خیر میگم اولا میگن چی میگن، چرا اینطوری است؟
چرا میان مثلا میگم گرفته میروند بله همه تماشاگریم وقتی یعنی خیلی عظیم جامعه اینطوری است متاسفانه. یعنی به نظر میرسد که اکثریت با سرنوشت خودشان بی‌تفاوتی فقط به همسایه‌شان نه، چون امروز به سر اون چیزی که به سر همسایه آمد مطمئنا فردا به سر میتواند به سر فرزند من بیاد. میاد فرزند من با این شکل مثلا سربازگیری میکنن یا نمیدونم کسی را میگیرن میبرن اذیت میکنن شکنجه میکنن. البته نمیگم که نیروی از بیرون آمده بیگانه نیست، همون که اذیت میکنن شهروند همین کشورن، فقط بیان برداشت نادرست دارن یا دستور نادرست گرفتن یا هر بهانه. در هر صورت وقتی میبرن اذیت میکنن هموطن من هم تبار من تماشاچی ام، فقط نگاه میکنم. هزارها زندانی داریم، واکنش جامعه را میبینیم که با هر توجه با هر بهانه خودشون کنار میگیرن. آیا در همه این چیز وقتی در نظر میگیریم آیا میشود گفت که ما اتحاد داریم؟ من که راستش بعید میتونم که اتحاد داشته باشیم، و اگر اتحاد میداشتیم نباید اینطوری میشد، نباید بهترین فرزندای ملت در زندان میبودن، دیگران خاموش تماشا میکردن میشتن یا توجه میکردن با هر شکل، یا مثلا ده ها صدها نفر از فرزندای ملت امروز بیرون از تاجیکستان با هر بهانه در خانه خود نیستن یا مهاجرت مهنتی رفتن. خیلی ها که مثلا حالا آمدن در اروپا و نمیدونم آمریکا و کجاها از ناعلاج از دلخوشی که نیامدن وطنشون گذاشتن آمدن پناهنده شدن در این جاها. یعنی پناهنده معنیش چیه؟ از خطر از تهدید جای دیگه پناه برده، به مردم دیگه پناه برده. البته اینطوری بگه که برای او کشور، برای رهبریت او کشور، برای حکومت اگر دولت واقعا ملی باشد باید جای ننگ باشد که فرزندای کشور روان جای دیگه پناهنده شوند. اگر اتحاد قومی، اتحاد ملی، اتحاد کشوری می داشتیم آیا اینطوری میشد؟ نه، اینطوری نباید میشد. یعنی یک طریق ما بی‌تفاوتی ما باعثی مثلا بی‌مسئولیتی ما، بی‌مسئولیتی انسانی، ایمانی و اجتماعی ما هستیم. من فکر میکنم انسان باید در نزد جامعهش، در نزد وجدانش، در نزد انسانیت مسئولیت باید داشته باشد. همیشه در همه حالت فرق نمیکنه، هیچ چیزی توجه نمیتوند بکنه، هیچ چیزی. حالا میبینه که مثلا بهانه میارن که برادر من اذیت میکنه اگر این کارو کردم، خواهر من اذیت میکنه، نمیدونم خب فلان چیزی میشه، یعنی یک بهانه دارن. یا مثلا نمیدونم من اگر این چیزی بگم فلان نفر ناراحت میشه، خب برادر من یا خواهر من. وقتی که میبینی که یک خواهرت یا برادرت در اذیت است، اگر آمده به دفاع از او صدا بلند کردی یا حرف زدی یا اگر توانستی کمک کردی، مسئولیت انسانی، ایمانی، ملی و اجتماعی تو وقتی انجام دادی، یک کسی اگر ناراحت، حالا معذرت میخوام گوری پدرش ناراحت شود، اینجا که من مسئول نیستم که برای ناراحتی اون وقتی کار انجام میده من مسئولم که این کار باید انجام داده شود، چون پیش بنده خدا، پیش جامعه خدا، پیش خدا جوابگویم برای این کار. وقتی دیدم که برادر من در حال اذیت هست، نمیگم که فقط برادر مسلمان باشد، فرق نمیکنه، هموطن من یک انسان وقتی در اذیت است آمدم اگر دستش گرفتم یا به دفاع از مشکلش صدا بلند کردم، مگر حالا یک نهاد سرکوبگری حکومتی ناراحت شد یا مثلا یک شخص در حکومت که خیلی خودکامه است و هرچی فکر میکنه هرچی اون میگویم درست است، اون ناراحت شد، خوب ناراحت بشه، چی خوب است، ثواب میگیریم ما. اینطوری است. بله. حالا ببینید استاد، وقتی که چنین هست ملت به این حالت آمده رسیده است و گفتید که عامل‌هایش را گفتن هم مشکل است، با اندیشه شما چی راه‌های وجود دارد که هرچند تدریجاً هم باشد ملت را به هم بیارد؟ من خدا رحمت کنه بابام یک نصیحت میکردن یا یک چیز مثال می‌آوردن در شناخت انسان ها، میگفتن که خب ایمان نداشته باشد هم انصاف داشته باشد. بله. ما ادعای ما در جامعه تاجیکستان، معمولا جامعه سنتی اینطوری است در همه جا،
خیلی از خودم و مسلمانی چیز میتراشیم، دو آتشه، و با ایمان ما افتخار میکنیم. خب شاید خوبم هست، البته جای بدی هم ندارد، اما در اکثر حالت ما با هوای ایمان داشتن انصاف فراموش میکنیم. یعنی انصاف چیه؟ یعنی که در همه کار باید که حد انصاف رعایت شود، ما از حد انصاف تجاوز نکنیم یا در جای مثلا به انصافی نکنیم. وقتی دیدیم که عرض کردم جامعه عبارت از فردهای جداگانه است، یعنی که از انسانهای جداگانه. جامعه تاجیکستان عبارت از نزدیک 10 میلیون نفر انسان است، با دیدگاه‌های متفاوت، با نژاد، حتی نژادن مثلا از هم دیگر متفاوت، گوناگون، و طبیعی است که خب مرد و زن و جوان و پیر و از هم تفاوت‌های دارن، اما چیزهای هست که ارزش‌های هست که همه ما را با هم میارد. من البته عامل‌های پریشانی را گفتم، یکی از به نظر من بزرگترین، البته عامل‌های زیاد داره، بزرگترین عاملی که باعث پریشانی است، خب ترس ذکر کردن، من به اون چیز اشاره نکردم. عامل دیگر یعنی که احساس مسئولیت نکردن، به توجهی به تفاوتی هر یک نفر از فرد جامعه است. به تفاوتی من، به تفاوتی شما، به تفاوتی هر کدام ما و شما. یعنی وقتی میبینیم جای مثلا میگیم دیدگاه های گروهی ما، دیدگاه منفعت شخصی ما، یا حتی در متاسفانه در تاجیکستان خیلی رشد کرده است منفعت های محلی، یعنی که تکیه به تعلقات محلی تصمیم گیری ها ما باعث این شده که پریشانی به وجود بیاد. و برای اینکه دوباره برگردیم به وحدت اونچنین شد، همه این چیزا باید از بین برده شد. یعنی من باید تلاش کنم که تا حد امکان مسئولیت ما در برابر هم تبارام، هم سایه هام، نمیدونم هم ملتام انجام بدم. شما هر کس دیگه در هر جایی که میتوانیم. این یعنی چیزی نیست که گویم یک دستوری مشخصی داشته باشد، یک گویم که نوشته شده باشد و مثل قانون کودکس جنایی مثلا که گوی اینجا مثلا این کار کردی مجازات میگیری، اینجا نه. مجازات اگر به مسئولیتی کردم در نزد هم وطنام، خب دیگه مجازاتش همین است که بدبختیایی که بسر اونو بسر من هم میاد. منتظرم حالا در اون دنیا که چی مجازات میگیره برای این چی میکنمش که دست خداوند است، حتما اون معیارش مشخص شده. اما در همین زندگی روزمره باید که ما با هم باشیم. با هم بودن این معناش این نیست که دست همدیگه را بگیریم، در دور باشیم، بگذار از هم در فاصله چند صد کیلومتری باشیم، اما از مشکلات همدیگر با خبر باشیم، با شادی های هم شریک باشیم. و تنها در این حالت است که یک جامعه میتونه با هم باشد و با هم بودن جامعه مطمئنا باعث رشد است. حالا نگویم که مثلا بگیریم سیل در فلان منطقه آمده این مشکل اوناست، نه، مشکل ما و شما هم است. یعنی مثال میزنم، یا اگر در واروخ آمدن کاری بشد، این فقط مشکل واروخ نیست. یا الان که این موضوعهای داغ اخیره اگر در نظر بگیریم، وقتی آمده حکومت تاجیکستان با سرداری این دیکتاتوری خودکامه در بدخشان یه بخش از زمین تاجیکستان با دوباره میخواد به در اختیار چینی ها بگذارد یا اصلا گذاشته، یک وجب من فرق نمیکنه حالا مترو صحبت در بخش متر یا کیلومتر یا چند متر نه، اگر یک وجب از خاک تاجیکستان و کسی بیگانه داده شد، این باعث ننگی ما باید باشد. وقتی ما هر این چیز همچون ناموس خود قبول کردیم، وقتی خاک وطنه، وقتی مثلا یک خواهر ما را حالا در روسیه مثلا، حتی در تاجیکستان یک پلیس آمد نمیدونم یا یک کسی دیگه، یک اوباش آمد وقتی اذیت کرد، ناموس اون اگر ناموس خود ندانستن، ناموس خواهر خود، ناموس همسر خود، ناموس دختر خود ندانستیم، یا یک برادر ما وقتی که اذیت کردن ما نامدیم اون همچون برادر خود قبول نکردیم، همچون برادر جانی خود که از یک مادر از یک پدر، خب دیگه مسئولیت ما انجام ندادیم. وقتی قبول کردیم و آمدیم در دفاعش صدا بلند کردیم، مطمئن باشید که ملت
فرهنگ میشد و فرهنگ وحدت از این چیزا حاصل میشد. عرض کردم کتابی نیست که نوشته باشن که فرهنگ از اینجا تا اینجاست، دستوری نیست. اما بله. قسم‌های همینجوری یک جزءهای کوچک کوچک هستند که یکجا میسازن، ملت یکجا میسازن. و مهمترین چیز با همدیگر از دیدگاه رحم و مهربانی نگاه کردن، یعنی در سیمای همدیگر دشمن ندیدن. متاسفانه جامعه ما در سیمای همدیگر امروز مشاهده میشد که چه در داخل، چه در خارج، چه در روسیه، چه در اروپا، اکثرا در سیمای هم رقیب نمیبینن، دشمن میبینن. حالا ببینید استاد ببخشید، در رژیم همین هست، هر کس که با رژیم نیست او دشمن است و دشمن است، خائن است، خائن ملت است و هاکسوها. و همین اندیشه فکر میکنم تنها اندیشه الیتی حکمران که نبوده است، بلکه در تمام عموما قشر جامعه این اندیشه وجود داشته است. حالا ببینید در خود مردم، چی در مهاجرت، چی در پناهندگی، چی در ضیاعیان هم حالا ببینید که همین اندیشه وجود داشته است، یعنی ریشه داشته است. همین اندیشه که نیستی، نه اینکه تو دیگر اندیشت با من نیست، تو هموطنی من هستی، هم دیار من هستی، هم ملت من هستی، نه تو دشمنی من هستی. مثلا گریم در یک عائله میتواند دو سه برادر و خواهر با هم هماندیشه نباشند، در یک فکر نباشند، در یک کسب نباشند، حتی با فکر اندیشه های گوناگون در یک عائله زندگی میکنند، اما به سرشان نمی آید که نه فقط اینکه دشمن، حتی رقیب یکدیگر باشند. درست است بعضی رقابت های برادر با برادر هم وجود دارد، اما دشمنی چی از خودش؟ دشمنی که چیزی دیگر است. دشمن که هست یا تو او را کشتنش در کار یا او تو را کشتنش در کار. اما ما برای چی حالا فکر میکردیم این اندیشه تنها در قشر، در الیت حکمران وجود دارد، اما حالا میبینیم که این چیزها آهسته آهسته خودش را به نمایش گذاشته ایستاده است که در تمام قشرهای جامعه این چیز وجود دارد. چرا چنین است؟ ببینید در چیز هست که خب اگر دوستای دیگه صحبت دارن که راحت باید صحبت کنن، نشاید که فقط بحثی ما دو طرفه باشه، دیگه دوستا که اینجا هستن ساکت باشن بدون تعارف و چیز صحبت بکنن. اگر دوستا صحبت دارن من فقط همین جمله رو میگم، بعد اگر وقت داشته باشید استاد گفته شما را میکنید، وقت داشته باشید که دیگران هم سخن کنند، بعد شما بفرمایید راحت. تشکر به شما استاد. خواهش میشه. برادر عزیز گرامی، بابا جان قیمزاد روانشناس، سخنگوی حزب نهضت اسلامی تاجیکستان، نفر سیاستمدار، به برنامه ما خوش آمدید. و پیش از آن که برادر عزیز گرامی به شما سخن دهم، استاد گرامی پروفسور دکتر علوم حقوق شناسی استاد شاکرجان حکیموف در خط علاقه هستند، توسط مسیجر فیسبوک وارد شده هستند. به ایشان سخن بدیم با رضایت شما. ایشان را میشنویم اگر راضی باشید. الو. السلام علیکم، خوش آمدید استاد به برنامه ما. و علیکم السلام، برای کامیابی با فعالیت‌های شما. زنده باشید. اگر شنیده ایستاده باشید استاد گرامی، ما درباره ضررهای تفریقه در بین تاجیکان صحبت کرده ایستادیم و در این برنامه عامل‌های تفریقه را جستجو داریم و می‌خواهیم بدانیم که چگونه اتحاد به میان بیاید. نظرهای شما در این باره چی است؟ من می‌خواستم که با ماهیت سوال شما خیلی در شکل فشرده و مختصر پاسخ دهم. طوری که علم و تجربه جهانی گواهی می‌دهد، شعار تفریق انداز یا جدا کن و اداره کن بیشتر خاص نظام‌های خودکامه میباشد و دولت‌هایی که در آن بسیار حزبی حقانی وجود ندارد و رقابت میان شکل‌های مختلف مالکیت و تحت سیاسی نیست،
گوناگون اندیشی و رویه‌های گوناگون سیاسی شرط استراتژی رشد استوار جامعه نبوده است، این اصول استفاده می شود که از پست بودن سطح دانش حقوقی، فرهنگ سیاسی، فراست انسانی و خیلی کم بودن خیرت و تمیز انسانی نیز گواهی می دهد و ما باید کوشش کنیم که تفریق اندازی کمتر باشد، ولی رقابت سالم طبق ترتیب مقرر نموده کنستیتوسیه و قانونگذاری همچون شرط اساسی انکشاف مناسبت‌ها وجود داشته باشد و این آرمان انتلکتوال های حقانی، دانشمندان حقانی و وطندوستان حقیقی می باشد. درست. این پیشنهادهای شما را چگونه میتوان زمینه گذاری کرد و راه ماند؟ اول هر نکته که در کنستیتوسیه و اسناد حقوق بین المللی برمی آید و قسم ترکیبی این نظام حقوقی و سیاسی تاجیکستان که شکل اداره جمهوری و ماهیت دولتداری دموکراسی دنیوی اجتماعی یگانه را دارد باید رعایت شود و نتیجه انتخابات ها باعث بحث و مناظره نباشند و زمینه و کفالت اساسی تامین وحدت ملی این محض انتخابات می باشد که در اساس رقابت برنامه های سوبیکت های روند نظام سیاسی و طور اختیاری عادلانه و آگاه و بیدار شهروند رفته رای می دهد و دیگر نهادها به خصوص نهادهای قدرتی و دیگر نهادهای وکالتدار و تطبیق کننده قانونگذاری درباره انتخابات باید ولایت قانون را تامین کنند. این باعث مشروعیت انتخابات و تحکیم و ژرفتر گردیدن زمینه‌های اجتماعی قدرت شده محبوبیت آن را نه تنها میان شهروندان بلکه در مناسبت‌های بین المللی نیز تغییر می‌دهد و باعث بیشتر جلب گردیدن سرمایه نه قرض و اقتصادیات ملی نیز می‌شود که بدون جلب سرمایه خارجی کمتر به مراتب کمتر کردن مهاجران در هجرت و احیای اقتصادیات ملی مشکل است. یعنی به نظر شما وقتی که مردم در مهاجرت است پراکنده به تمام گوشه و کنار عالم است، یعنی ملت به هم آمدنش به نهایت مشکل است. ولی اصلا هجرت در تمام کشورها هست ولی کفالت امنیت تفاوت دارد، این یک، و دوم تحت تاثیر فضای اطلاعاتی و فرهنگ بیگانه ماندنی آنها نیست از احتمال دور نیست. بله. و بنابراین ما باید کوشش کنیم که بیشتر شهروندان تاجیکستان در رابطه با تکمیل قانونگذاری و به وجود آوردن نظام مساعد اقتصادی سرمایه گذاری و کفالت امنیت فعالیت های اقتصادی نوبسته از شکل مالکیت و تابعیت مأموری به دولتشان برگردند و آنهایی که واقعا به طلبات زمان معاصر دانششان مطابق است و در اساس قرارداد نه تنها با کارهای پست و اینچنین کمتر کفالت مهنتی حقوقی اونها را تامین کننده مشغول می شوند بلکه آهنگساز، عالم، روشنفکر و عموما انتلکتوال ها بگذار در خارج کشور باشند زیرا که فعالیت پرثمر آنها باعث تشکل درست افکار بین المللی عاید به تاجیک و مردم متمدن بودن آن می شود. از این خاطر این موضوع باید تنظیم شود و تا آن حدی که امنیت ملی و زمینه های وحدت ملی را خللدار نکند.
درست استاد. حالا ببینید ما درباره مهاجران، درباره کسبیت کارشان صحبت کردیم. خود شما یک نخبه ملی هستید، پروفسور، دکتری علوم حقوق شناسی، سیاستمدار، چندین سالها باز در سیاست بودید و چندین سال فعالیت آموزگاری داشتید، اما عین حال با همین قدر عنوان علمی شما در داخل تاجیکستان جایی کار نمی‌یابید. تا اونجایی که من آگاه هستم چی رسد به یک مهاجر قطاری که نه دانشگاه ختم کرده است یا که یگان کسب میانه دارد. حالا ببینید پروفسور ما، دکتر علوم ما جایی کار نمی‌یابد. این گوینده چی است؟ یعنی تو این حد است که مثلا گریم شما که دیگراندیش هستید، در یک حزب دیگر هستید، به همین خاطر نباید شما جای کار موافق به عنوان علمیتان، به فهمیشتان داشته باشید و موافق به دانش و علم و فرهنگتان داشته باشید، مگر همین هم تفریقه نیست؟ بدون شک تقریبا 15 سال اخیر به شغل معین بودن من و نداشتن کفالت اجتماعی که قانونگذار مقرر نموده است در آن افاده می‌یابد که اول بخیلی کسبی، دوم محلگرایی، سوم نابرابری احزاب سیاسی در نزد قانون و سود، چهارم استفاده از اصول دوگانه، پنجم پس بودن عقل و تمیز، فراست و خیرت مسئولین ساحه علم و معارف و غیره می باشد. چون این تجربه ها در سالهای 70 60 یعنی زمان کرختی شوروی نیز به مشاهده می رسید و در دیگر نظام های توتالیتری و لیکن باید درک نمود که در شرایط جامعه دموکراتی و آزاد علم و هر چی که با فعالیت اینتלקتوالی رابطه دارد صاحب اختیار یعنی افتنامی باشد و آزاد باشد و محض علم راهنمای قدرت باید باشد و قدرت چشم بینا و گوش شنوایی داشته باشد. اما چنین نشده است و اگر چنین شود این نیز یکی از شرط‌های مهم ملت شدن تاجیک معاصر می باشد. اما باعث تأسف است که بخیلی، کسبی، محلگرایی، فسق و فساد و دیگر پدیده و ظهورات‌های خاص دوره عصر میانگی در حال حاضر اولویت دارد و روند دولتداری معاصر و موفق را خللدار می‌کند. تشکر زیاد استاد. سلامت باشید. تشکر به شما که تکلیف ما را پذیرفتید، دعوت ما را پذیرفتید و در برنامه شرکت کردید. خوب سلامت باشید. زنده باشید. تشکر زیاد. اکای بابا جان بفرمایید. لطفاً میکروفونتان رو فعال کنید بفرمایید. بله. سلامت باشید شاپور جان. سلام خدمت شما و تمام دوستان در استودیو و بینندگان محترم. راستی موضوع خیلی موضوع مهم است ولی من فکر میکنم اگر یک کم به مسئله جدی‌تر نگاه کنیم واقعا امروز همین شکل مناسبت تفریقه یا بهترش بگویم نفرت پراکنی جزئی برنامه‌های استراتژی حکومت ما شده است و این یک مشکل کلانی را به وجود آورده است که دیگر مردم نمیتوانند به آسانی با چنین روش به وحدت برسند. شما یک بار تصور کنید وقتی که خود پرزیدنت در برنامه آشکار در تلویزیون برآمد میکند و میگوید به وزیراش که من میدونم شما کی بودید، شما خودتون میدونید که کی بودید، کی شما را آورد وظیفه داد آدم کرد. این چی معنی دارد؟ این معنی این را دارد که شما هیچ کسی و این نفرت پراکنی است در بین مردم. میگه که اینا به مردم آشکارا میخواهد بفهماند که اینا دزدند، چون به اینجا رسیدند اینا با دزدی و با همین چیزا به اینجا رسیدند و در نزد مردم اینها رو اصلا نفرت رو الکی نسبت به اینا به وجود آورد.
از طرف حتی نسبت به تیم خودش. بله فرقی نمیکنه. از طرف دیگر شما ببینید در دانشگاه‌های ما یک چیزهایی را به وجود آوردند، مثلا به مثل گروه‌های اوانگارد از جوانان دانشجو تشکیل کردن، نمیدونم رفتن به این سمت و به اون سمت. تمام اینها برای چی است؟ چون که این یک گروه باید بیایند و دیگر جوانان، دیگر مردم رو در نزد مقامات به اصطلاح بفروشند و همون فرهنگی خبرکشی یا فرهنگی سیاه کردن و فروختن همسایه و اینا، اون هم در بیشتر وقتا با تهمت به یک فرهنگی عمومی تبدیل شده است و این طبیعی است که نفرت ایجاد میکنه. وقتی که یک نفر، شما ببینید امروز یکی از مصیبت هایی که مردم ما با اون گرفتار شده است چی است؟ شما به مهاجران نگاه کنید، میگن مهاجران که از بین 10 نفر ما میترسیم که با هم صحبت کنیم چون که یک نفر نمیدونم جاسوس است، این است، اون است. اینو کی با وجود آورده است؟ انا همین حکومت برای انا همون فرهنگ نفرت پراکنی، این واقعا مصیبت است، مصیبت ملی ما است. با انا همین کارهاش حکومت میخواهد بین این مردم نفرت پراکند و مردم رو نسبت به دیگر بدبین و بی‌اعتماد کند و هدف حکومت همین است و به همین راه به یک جای رسیده است که امروز دیگر نمیتواند مردم نه به حکومت باور دارند نه به همدیگر باور دارند. این مشکل به وجود آمده است و شما میبینید که مردم در جامعه ما با مثلا وقتی که اگر در گذشته شما نگاه کنید، حتی در زمان شوروی اگر یک نفر می آمد و مثلا یک نفر که به اصطلاح یک میگفت که این در خونش نمیدونم نماز میخوند یا این اون، این یک چیزی بسیار بد بود و مردم از اون آدم نفرت میکردن. ولی امروز این را، حتی همین را به یک افتخار تبدیل داده است این حکومت. کسانی که به چنین عملهای ننگین دست میزنند امروز در نزد حکومت از جایگاه برخوردارند، از مقام برخوردارند، به اونها یک امکانات‌های داده می شود و این است که مردم رو نسبت به همدیگر، نسبت به همسایه، نسبت به هم بدبین کرد. پراکنی در حکومت ما خیلی وقت است که ادامه دارد متاسفانه. مسئله دومی که ما باید این را توجه کنیم، واقعا هم برای ما امروز خیلی مهم است، یک چیز است: حکومت توانسته است که بین گروه‌های مختلف یک چیز رو به وجود بیارد. شما خاموش باشید، من با شما کار ندارم، من حالا با اون کار دارم. من مثلا من نهضتی رو میزنم، باید تو فلانی نمیدونم گروه دیگر خاموش باشی. ولی فراموش کردیم که در سال 2015 وقتی که حکومت نهضت رو بست، بعداً چقدر سازمان ها، رسانه ها همه رو سرکوب کرد. ولی همین روشی هست که حکومت استفاده میکند، یک گروه رو در مقابل دیگرش قرار میدهد، یک مجموعه رو در مقابل مجموعه دیگر قرار میدهد. ما نباید نسبت به تقدیر همدیگر به تفاوت باشیم. اگر شما نگاه کنید در یک جامعه وقتی که ارزش ها جای خودشون عوض میکنن، چی به وجود میاد؟ مثلا شما نگاه کنید، همین خبرکشی یا اینکه تهمت زدن به یک ارزش تبدیل شده است در جامعه ما. متاسفانه برای آنکه یک گروه آمدن برای خبرکش ها، برای به اصطلاح حالا همون معروفی چی جایگاه دادن، به اونها جایگاه دادن، به اونها مقام دادن، امکانات دادن و این رو کردن یک ارزش، از یک چیزی منفی این رو تبدیل باید دادن به یک ارزش مثبت. متاسفانه و چگونه که حتی در یک انکدوتی هم در همین مناسبت یک جای خوانده بودم که میگه پسری گرگ را ابله میبرد، بعد گرگ میرود نزد شیر شکایت میکند، میگه که چی شد؟ میگه که بچه‌م ابله و برد است. شیر میگه که بیا بریم آزادش میکنیم. وقتی که با هم میروند، شیر و گرگ به نزد همون مسئولین میدرویند، هر چی که میکنن با جواب نمیتیم. پسری گرگ گردن میآیند
در راه میآیند که بز میبینند. بز میگه که چی گپ است؟ میگه که گرگ شیر شما تا زیغ رفته ایستاده. میگه که همین پسری گرگ گفتیم خلاص کنیم نتونستیم خلاص کرده. میگه بیا بریم من خلاص میکنم مزیر، من نجات میتیم پسری گرگ. بز میرود وارد همون بینا میشود، بینای مقامات میشود و از اون طرف میبروید. پسری گرگ میورد با دست شیر و گرگ میسپارد. میگه نه گیرید برید مثلا تمام شما من خلاص کردم پسری گرگ. بعد میگه خب همین قصه رو میگه شما با دو نفر آدم ما شیر و گرگ نتونستیم تو بز تونستی میگه چیزا این کار کرده. بعد بز میگه که اون دوره شیر و گرگ تمام شد رفت و دوره بزا است. یعنی این انیکدوت در جامعه ما با وجود آمده است. شما میدونید چی معنی دارد؟ یعنی این به فرهنگ تبدیل شده است و این مصیبت است و این واقعا مصیبت ملی است. با جای جوانمردی، با جای جسارت، با جای شجاعت، با جای همه اینها فرهنگی همین بزی نمیدونم فرهنگ شده است و ارزش تبدیل داده شده است. نمیدونم ما با این شکلی که رفته ایستادیم واقعا هم برای ملت ما این یک مصیبت بزرگ است که شما تصور کنید وقتی که یک ملت نه شجاعت دفاع از خودش میموند، نه شجاعت دفاع از همسایش میموند، حتی نه شجاعتی از دفاع از ناموسش برای او باقی میماند، او به کجا میرود؟ با چنین فرهنگ سازی، یعنی این روشی است که حکومت ما امروز میسازد، این فرهنگ است که حکومت ما ساخته است و در جامعه ما علاقه به ارزش تبدیل داده شده است اینها. و این مصیبت است، واقعا مصیبت بزرگی است که امروز دامنگیر ملت ما گشته است و متاسفانه ما نباید اینا نادیده بگیریم. یعنی حالا شاید زیادی بعد صحبت کردم در وقتی دوستانم گرفتم، ولی واقعیت همین است. ما نباید بگذاریم که یک گروه ارزش‌های ضد ارزش‌ها را به ارزش تبدیل بتیم و بیایند به جای شجاعت یک ارزش دیگری را حاکم کنند و این مصیبت ما است و ما نباید به مردم اجازت بدیم که بروند به این سمت. ما باید با مردم بفهمانیم، با مردم صحبت کنیم، بیشتر مردم را آگاه کنیم که بیایند دنبال این ارزش ها. ولی متاسفانه حکومت واقعا هم در چند سال اخیر با راه‌های مختلف تونسته است که همین ضد ارزش ها را به ارزش تبدیل دهد، جایگزین کنه. تبدیل نداده است، اینا هیچ وقت ارزش نمیشوند، ولی جای ارزش ها را یک ضد ارزش میگیرد. متاسفانه این چیزها کم نیستند در جامعه ما و اینها باعث تفریقه هستند. اینها هستند که در جامعه نفرت زیاد میکنند و به جز نفرت چیزی به وجود نمیارند. و در هیچ جامعه یک چیز واقعیت است، اگر در جامعه فقط نفرت پراکنده میشود، چه از طریق رسانش باشد، چه از طریق نمیدونم مکتب و دانشگاه و وزارت‌های علمی و فرهنگیش باشد و چه از طریق وزارت‌های قدرتیش، در اون جامعه خشونت رشد میکند و این عاقبت دامن اون حکومتداران رو میگیرد. اگر در جامعه محبت پرورش یابد یا این محبت پراکنده شود، محبت به مردم نثار گردد، مطمئن باشید این جامعه رشد میکند و محبت در اون جامعه جایگزین تمام چیز میشود و حتی که مردم نسبت به همون رهبریت کشور یا همون مسئولین هم یک محبت و صمیمیت پیدا میکنند. ولی در غیر این صورت شما مطمئن باشید که این نفرت دامن همون نفرت پراکنان رو هم روزه خواهد گرفت. درست. حالا بدتر چگونه باید این همه گفته های شما، این همه زخم جامعه را دوا بخشید؟ انشاءالله از شما میپرسم، آماده باشید. استاد ظفر صوفی، من از شما سوال کرده بودم، حالا میخواهم جوابش را بشنویم. ببینید، از بس دوستا صحبت‌های خیلی صمیمی کردن، من در راستش سوال شما خیلی یادم نماند، با عرض معذرت اگر امکان است تکرار کنید سوالتون. حالا ببینید، بگذار حالا سوال را بعد هم میدیم، لیکن اینجا ببینید دیروز بود به فکرم شما هنوز 7 سال پیش یک شعر نوشته خودتون رو بازرسانی کردید که بسیار همین شعر شما مرا
به وجد آورد در اینجا شما حالا از زبان خودتان شنویم بهتر است، چون که نه هر قدر زر را زرگر میدوند. میگویند مثل شما شاید نتونم که اینجا گفتگی هستید در این آبرو دروغ را با نام خدا قداست میبخشند و از نام خدا هم دروغ میگویند. در این آبرو پیش نمازهایی که با آنها اقتدا کردن گناه است، زیرا مخلوق را سجده میکنند و از مخلوق میترسند، منبر پیامبر را خار کردند. در این آبرو آدمکوش قهرمان است، راستگو جنایتکار. در این آبرو الگوها معیار و ارزشها تغییر کردند. خوب و زشت، نیک و بد، دوزخ و بهشت با دارایی اندازه می شود. در این آبرو خدایا خودم را گم کردم، چون شبکور در شب خودم را می جویم. ای وای وای من، آیا اینجاست جای من؟ خیلی خوب این من دوباره تکرار میکنم. این ببینید اون زمان نوشته شده بود که فاجعه در حال شکل گرفتن بود. سال 2011 بعد از که کشور ما در آستانه، یعنی که شروع تغییر الگوها، شروع تلاش ها برای تغییر دادن ارزش ها بود، یعنی ضد ارزش ها رو میخواستن ارزش بسازن و اون موقع بود که من دلم به درد آمده بود و شاید میشد گفت که یک برداشتی شخصی من در اون سالها بود، سال 2013 خب بعدتر سال 2014 فکر کنم اولین بار نشر شد، سال 2013 بود این چیز نشر شد، این شعرگونه. خب در هر صورت مشکل این است که سال هاست که تلاش می شود تقریبا از سال 2011 یا 10 و بعد که در کشور دروغ را به عنوان راست برای مردم بگویند، ارائه بدهند یا آدمکش ها را قهرمان بسازند. فرقی نمیکنه آدمکش بچه از کدام حالتی بود. آدمکشایی که مثلا وقت در کشوری که سنگک سفر قهرمان بشه در که فاجعه است، یعنی همین برابری که نمیشه از این بالاتر مثال بگیرید. خب یا فیض سعید مثلا کشوری که براش از اون قهرمان بتراشن دیگه این فاجعه ملی است واقعا. یا از رحمانوف مثلا قهرمان شدنش که یک فرمانده نظامی که آمده است آدم حالا خودش کشته یا که سربازاش کشته، از اون قهرمان ساختن فاجعه ملی است. این آغازی اون وقتا بود که این چیزا را گفته بودیم و متاسفانه روز از روز این چیز بنیادی تر شد، یعنی در جامعه قوی تر شد. وقتی حالا که ببینید شما میگویید ای وای وای من، آیا اینجاست جای من؟ گفته سوال میکنید مثل این که خواجه حافظ شیرازی گفته بود سخندانی و خوشخوانی نمیورزند در شیراز، بیا حافظ که خود را بر ملک دیگر اندازیم. هزار ساله است که البته همین است، یعنی به همین بزرگان را به همین یعنی به همین مقصد آورده رسانیدن، یعنی به همین فکر به همین اندیشه آورده رسانیدن که بگویند که اینجا جای من نیست. متاسفانه بالاتر عرض کردم همین ریشه پراکندگی مگر همین نیست که حتی بزرگان بگویند که اینجا جای من نیست دیگر. بله البته من ادعای هیچ بزرگی ندارم، من یکی از کوچیک این ملت هم یک خوشترین فرزند ملت هم، هیچ ادعای ندارم. خب به هر حال تشکر برای این چیزتون، تفسیرتون، مدحتون. حتی در هر صورت فاجعه هست که یک شهروند یک کشور نمیتونه در کشور خودش آزاد زندگی کنه. حالا گذشته از همه اینکه برداشت شاعرانه من و شما یا مثلا اونطوری که اون اعتراض شاعرانه حضرت حافظ او جای خودش، اما همچون یک شهروند
وقتی انسان نمیتونه در وطن خودش آزاد زندگی کند و به این نتیجه میرسد که باید رود، چون دیگه اگر نرفت یا فاجعه برای خودش است یا کار میکند که برای مردمش میتونه فاجعه بار بشه. و چه صحبتی بنده، چه صحبتی دوستای دیگه، مثلا از جمله پروفسور شاکر جان حکیم و برادر ما بابا جان قیوم زاد، اگر اینطوری نتیجه گیری بکنیم که ببینید مردم در دین حاکمان خودن. چرا این مسئله مردم حکمت گفتن؟ حکومت خودکامه تمام تلاشش بر این است که اختلاف پراکند در بین مردم به هر قیمت، به هر بهانه، تا بتواند بر بقای خود ادامه بده، یعنی باقی بماند سر قدرت. هیچ ارزش دیگه ندارند و اینجا تمام ضد ارزش ها رو تلاششان برای ارزش کردن یا دروغ را راست گفتن یا یک جنایتکار قهرمان ساختن، یک قهرمان جنایتکار معرفی کردن ها، علتش این است که حکومت خودکامه میخواد سر قدرت باقی ماند. و در اینجا به نظر می رسد که تنها راهی منطقی و اصولی این است که با راه‌های قانونی، همونطور که برادر ما شاکر جان حکیم اشاره فرمودن، با انتخابات، اونا گفتن با انتخابات توی آزاد، این حکومت باید که تغییر بکند یا حداقل در نزد مردم مسئولیت پذیر و جوابگو باشد. در جایگاه قرار نتید خودش که مردم خدمتگار اونن، نه، اون باید خدمتگار مردم باشد و هر جا که اشتباه کرد برای اشتباه جواب باشد. با تمام مسئولیت و از تجربه از سال 2007 دائم مثلا با سر به سر زدن ها به حکومت امروزه تاجیکستان، من با کمال مسئولیت میگم که امام علی رحمان حتی در نزد، نمیدونم در نزد خدا تا چقدر خودش مسئول میداد، اما در نزد هیچ بنده خدا برای هیچ کار مسئول نمیداند. خودش را وقتی که شخص اول کشور در نزد هیچ شهروند کشور برای هیچ کار مسئولیت احساس نمیکند، از این حکومت ما چه انتظار میتونیم داشته باشیم؟ حالا بابا جان میگن که اختلاف نفرت پراکنی میکن. خب طبیعی است، اون مسئولیت ندارد در نزد این مردم، نه مهر دارد به این مردم، نه محبت دارد، نه رحم و شفقت دارد. تنها کاری که میتوند بکند تمام اصول ها را، تمام واسطه ها را استفاده میکند تا بقای خودش را برای چند سال دیگه ادامه بده. و در این حال، در این بدبختی، من یک شهروند، شما و دیگر شهروندای عادی باید برای خودم تصمیم بگیریم. من بالاتر برای چه صحبتم از این شروع کردم که بی توجهی مردم به هم دیگرشان بیهوده نبود، چون از حکومت راستش من هیچ توقعی ندارم. اینا به جای رسیده که دیگه از این حکومت نمیشه توقع داشت که این اصلاح میشد یا این مثلا کار میکند که به نفع مردم باشه. نه دیگه تمام شد. این حکومت به جای رسیده که دیگه بالاتر از این حرف هست. یعنی به نهایتی حالا مردم باید بیان با خودشان رحم بکنن. بله، حالا از اینجا برمیاد که این حکومت که حالا انتخابات شفاف برپا کردنی هم نیست و انتخابات شفاف برپا میکند، اگر کند همین مردم میکند خودش. این انتخابات شفاف را مردم تشکیل میکند و مردم نظارت میکند که انتخابات شفاف شود. اگر مردم نظارت نکند که انتخابات شفاف گذرد، انتخابات واقعا دموکراتی شفاف و آزاد به میان بیاید، خب باز خواسته های خودی همین الیت حکمران به میان میآید، باز همین الیت حکمران خودش میماند. یعنی همون چیزی که گفتید شما، بی‌توجهی مردم به آیندهش، به آینده خودش ما رو به این حال آورده رسانده شده است. یعنی همین خیلی میتوان خلاصه گیری کرد. بله، خب ببینید، البته شاید نشد که همه مردم مثلا در یک جا بگیریم چیز که اونایی که دستن در کارن، طور مثال بگیم در فلان участке انتخاباتی چند معلمی که بود، اونا اگر آمدن از خود گذشتگی مسئول احساس مسئولیت کردن، مطمئنم که یک تغییر میشه. اما با وجود همه این و انتخابات، من مثال زدم چون شاکر جان که روش تاکید داشتن، من این همچون مثال اینجا آوردم. هدف من روی این نبود که حتما انتخاباتی نمیدونم شفاف برگزار بشد.
این همچون یکی از وسیله های تغییر بود. من عرض کردم که این حکومت اصلاح پذیر نیست، تغییر پذیر نیست و جای رسته که دیگه تغییر نمیشه. این حکومت باید رود، این که جای خودش. اما صحبت من بیشتر با مردم است، روی صحبت من با مردم است. عرض کردم من از این حکومت هیچی توقع ندارم، تنها انتظار، تنها توقعی که دارم زودتر گورشون رو گم کنم، زودتر از شرشون، یعنی که مردم از شر اینا خلاص شد. همین قدر از این حکومت من دیگه هیچ انتظار ندارم و به همین خاطرم در آخرین مشکلی که سر خانموزه استاد عینه آمد، قریب که هیچ مثلا به هیچ کدام اینا مراجعت نکردم. من مثلا شخصا من این مراجعت به حکومت نکردم به خاطر جز یک دعای بد براشون، چون میدونم که اینا دیگه برای من وجود نداره. هیچ توقع از اینا توقع بهی ندارم. وقتی توقع ندارم چرا بگم وقتم صرف کنم؟ خب منظور، اما من بیشتر روی صحبتم سر تک تک مردم کشور، برای هم ملتام، هم زبانام این است که ما باید بریم از دیدگاه مهربانی، از دیدگاه رحم، از دیدگاه شفقت به همدیگر، به درد همدیگر، به شادی های همدیگر توجه کنیم. ما اگر آمدیم با همدیگر بودیم، این اختلاف برانگ، نفرت پراکنی ها، اختلاف برانگیزی هایی که حکومت میخواد بکند خنثی میشه. همین ضربه مهلک ترین به حکومت است. اگر ما آمدیم ملت شدیم، حالا ملت نیستیم، حالا نمیدونم فلان جاییم، حالا فلان گروهیم، حالا یعنی که فلان ملت، فلان نژادیم، اینطوریم متاسفانه. و اینه باید بریم کنیم و مردم تا جای برای بی‌توجهیشون مسئولن، اما گناهکار نیستن. گناهکار اصلی قشری روشنفکر جامعه و از همه بیشتر اونایی که در عرصه قدرتن و امکانیت ها و امتیاز ها در اختیارشان است که تبلیغ کردن نفرت پراکنی را همچون یک چیزی خوب، ارزش زید ارزش ها را ارزش، دروغ ها را راست، این کارهای بدی که دارن انجام میدن و متاسفانه در جامعه اثرگذار شده. اینجا مردم گناه ندارن. مردم باید بیاد، عرض کردم، هر باید کار کرده شد با مردم، گفته شد که ببینیم هر کدوم ما و شما تاجیکیم، تاجیکستانیم، نمیدونم انسانیم، بالاخره باید همچون انسان با هم باشیم، محبت داشته باشیم به همدیگر، در سیمای همدیگر یک همزبان بینیم، دوست بینیم، رفیق بینیم، نه اینکه یک دشمن. اگر حد اقلم دیدیم رقیبی دیدگاهی را بینیم که دیدگاهی من با کسی معقول نیست، خب این معنی ندارد که من با اون دشمن باشم، نه، یا یک کس دیدگاهش با من معقول نباشد این معنی ندارد که دشمن من است، نه، اون میتونه دوستی من باشد اما دیدگاهش با من چی نباشه. همونطوری که شما فهمیدید دو برادر میتونن با هم اختلاف داشته باشن. تشکر استاد. آخرین سوال من به خود شما استاد علیم شیرزمان، خوش آمدید به برنامه ما. استاد ظفر صوفی، آخرین سوالم به شما این است که گفتید که قشر روشنفکر جامعه مسئول هستند، این مسئولیتشان چی بوده؟ روشنفکر یک جامعه، خب ببینید مسئولیت یک چراغچه است، روشن کردن. بله. تا مردم ببینند. چرا روشنفکر؟ چرا نگفتن که مثلا نمیدونم یک چیز دیگه، آزاده نگفتن یک چیز دیگه، روشنفکر؟ چرا؟ یعنی انسانی که فکر روشن دارد، بالاتر عرض کردم اگر ایمان ندارد انصاف داشته باشد. روشنفکر اگر هر کسی مثلا خودش احساس کنه روشنفکر، انصاف داشته، از دیدگاه انصاف بیاید واقعیت های جامعه که با توجه به این موجی بی اندازه تبلیغات و پروپاگاندایی که حکومت دارد انجام میده، همیشه در برابر این مشکلات راههای برون رفت از مشکلات روشن بکند برای مردم. مردم واقعا در زیر این قدر موج تبلیغات، یک بحر اقیانوس تبلیغات و پروپاگاندایی که حکومت دارد انجام میده روی مردم، خب مونده آدم میکنه. آدم مثلا همیشه در سرش بگوید که از نظر روانشناسی همیشه بگوید که تو بدی شاید آخرش بد بشه، یا مثلا بگوید که فلانی فقط خوب شاید اصلا آخرش قبول بکنن که مثلا رحمانوف واقعا قهرمان است، یا نمیدونم سنگک سفرов قهرمان است، خنده دار است مثلا. این چیزی که از نظر روانشناسی این تجربه شده است و میتونه انجام بگیره. پس روشنفکر که است؟ روشنفکر همونه که در برابر مسئولیت احساس میکنه در برابر مردمش و بدون هیچ غرض، بدون هیچ برتریت دادن به دیدگاه‌های شخصی گروه، منفعت‌های شخصی گروهی میاد مشکل مطرح میکند و در پشتیبانی از
همون اذیت دیده ها این همزبانش چه زن چه مرد قرار میگیرد یا هموطنش. خب این میشد روشنفکر، یعنی وظیفه روشنفکر روشن کردنی تاریکی هایی که حکومت یا گروه های ویژه نمیخوان که روشن باشد. همین قدر مسئولیت دارد، حالا با سخن، با نوشتن، با عمل. بله درست است. تشکر پرگویی کردیم. خب دوستان موفق باشین. در خدمت ما و شما بودند شاعر روزنامه‌نگار ظفر صوفی. تشکر به شما استاد که وقت پرقیمت خود را دریغ نداشته در برنامه ما شرکت کردید. اگر وقت داشته باشد که در خدمت ما باشید بسیار خوب است. باز هم سرمون به آسمان برسید. اگر یگان مشغولیتی دیگر و یگان کاری دیگر داشته باشید ما با شما خیلی خوش. سلامت باشید، خدا نگهدارتان، موفق و مایت باشید و دوستان هم همچنین موفق باشید. خدا نگهدار. سلامت. و علیکم السلام. استاد علیم شیرزمانوف، معاون رئیس پیمان ملی تاجیکستان در خدمت ما و شما هستند. خوش آمدید استاد علیم شیرزمانوف. سلامت باشید. سلامت. تشکر زیاد. حالا صحبت های ما را شنیدید. موضوع ما هم موضوع یک داغ است، یک موضوع نگران کننده است. این هم باشد تفریقه در بین مردم تاجیک است و ما می‌خواهیم که عامل‌های این تفریقه را بدانیم و چگونه با هم به این درد دوا بخشیم این را هم بدانیم و در آینده اتحاد همبستگی به میان بیاید. فکر نظر شما را دانستن می‌خواستم. خب بار دیگر درود و سلام خود را به تماشاگران شما و به همه اشتراکداران این صحبت آزاد میرسانم و تشکر میکنم از برادرم شوکت که بنده را به برنامه دعوت کردن و این کس مرا گفتن که ساعت 18:30 وارد شوید. در ما هنوز ساعت 18 نشد و من انتظار 18:30 هم که پیامک رسید که کی وارد میشه. خب بسیار معذرت میخوام، من هنوز نیم ساعت دیگر وقت داشتم. خیلی و در جریان این که نفرانی که دعوت کردیم پریشان میشیم که وارد میشده باشند نمیشده باشند، در یاد داشته باشند نداشته باشند. من چون وقت شما و وقت ما دیگر بوده است، 18:30 شما گذشته است و 18:30 ما هنوز نرسیده است و به خاطر کمی دیرمانی شد، معذرت میخواهم. و به سوال شما چی پاسخ میدم؟ تفریقه بین تاجیکا، بین ملت. خب ما تفریقه بین یک چیزی بتون می شود، یک چیزی که یگانه بود و باعث پراکندگی شد. خب شاید 1000 سال پیش یک قوم واحد بودیم، اون وقت هنوز ملت نبود، شاید قوم واحد بودیم، لیکن طول چندین صد ساله ها ما یک قوم واحد نبودیم و چون ما در زیر سلطه آخران 100 ساله در زیر سلطه بیگانگان بودیم، ما البته که ملت شدن در اون شرایط ملت شدن امکانمون نبود و چون به استقلالیت رسیدیم، چیزی که در خاطرم است از بازسازی گرباچووی تا به سر قدرت آمدن رحمانوف، طول 6 سال ملت خیلی شکل گرفت، ملت خیلی متحد شده. همین متحدی ملت باعث پیدایش قانون در قانون زبان دولتی شد. همین بیداری و متحدی ملت بود که به میدان برای استقلالیت یکی از اولین ها شده بعد جمهوری های پریبالتیک
ساحل بالتیک ما بر اومدیم و اولین شده در بین دولت‌های خب مشترک المنافع ما گفتیم که ما اسعار ملی خود را وارد میکنیم، یعنی با نظام یگانه روبل روسی مقابلت نشان دادیم. یعنی این بود نتیجه شروع ملت سازی ما و ما که سال 92 از هم پاش خوردیم. ما در وقت استقلالیت نیاز به یک دولت ملی داشتیم که متاسفانه اون را ما شکل دادن نتوانستیم، محض به خاطر آن که در طول تا آمدن همین بازسازی و آزادی نسبی ما وقت کافی نداشتیم برای ملت شدن. حاضر شاید بعضی ها بگوین که چرا قرغیز نشد، ازبک نشد، نمیدونم دیگرها به همین چیز تقدیر اونها دیگر خیل شد. اگر تاجیک همین قسمت تلخ تاجیک و چچن و گرجی نمی بود، باور کنید بجای ما یا ازبک، قرغیز، قزاق می بود. یعنی ما به خاطر آن که در ملت سازی کمی چند گام پیش بودیم، متاسفانه این باعث شد که ما با ضدیت ایمپریا ابرقدرت روبرو شدیم و در این ضدیت ما شکست خوردیم، یعنی سرکوب شدیم. بله سرکوب شدیم. و ما تصور کنید که بعضی ها دعوا دارن که در 70 سال ما ملت شدیم یا پیش از اون ملت بودیم. ببینید سال 92 یک چیز رو مسلم کرد که تاجیک یگان نهاد، یعنی با گفتی اروپایی یگان اینستیتوتی شکل گرفتن ایرو نداشته. حتی همون حزب 70 ساله کمونیستی در یک دم در یک آن به منطقه ها تقسیم شد. کمونیست بدخشانی شد، کمونیست گلابی شد، کمونیست خب لنین آبادی شد، کمونیست غرمی شد. کمونیست همون اینستیتوت 70 و چند ساله ما اینستیتوت ملی نشد. درباره دیگر نهادها یعنی اینستیتوت ها حاجت گپ هم نیست. و این روز تا به همین روز بیایم ما یگان نهاد، اگر من چند سال پیش یک خارجی آمد در بدخشان، من که رئیس حزب سوسیال دموکرات بودم، یک مصاحبه انجام داد و همین درباره کدام گروه های سیاسی قدرتمندتر هستند و کدامش چه نیروها است. من همین خیلی پاسخ دادم که بله جانبداران دموکراتیا و لیبرالیسم بیشترند در تاجیکستان، یعنی جانبداران سوسیال دموکرات و دموکرات بیشترند، لیکن نهاد یگانه نهاد که تاجیکستان تا به همین روز در تاجیکستان یگانه یگانه حزبی که نهادینه عمل میکند این حزب نهضت اسلام است که یک نهاد بنیاد کرده است. سوسیال دموکرات جانبدار زیاد دارد، نهاد ندارد. دموکرات جانبدار زیاد دارد، نهاد ندارد. کمونیست حتی نهاد ندارد، یعنی یک نهادینه. و این نهاده که شکل گرفت نهاد نهضت اسلام، این هم به خاطر نام اسلام بودن در این حزب بود. فقط یگانه همین نام اسلام بودن در همین حزب باعث شد که مردم بیایند و به خاطر ایدئولوژیک همه دیگر جا طلبی هاشون را صرف نظر کنند. امروز ما چه داریم؟ اما ضدیتی که امروز در بین روشنفکران تاجیک است، روشنفکران را من امانای میگویم که در مقابل، من نمیگویم که حتما در مقابل حکومت باشد، نه،
حکومتی که در دولتی که حکومت خودکامه حکمران است، روشن فکر نمیتواند جانبدار حکومت باشد. اگر او جانبدار حکومت است، او روشن فکر دیگر نیست. بله. روشن فکر میتواند حتی روح افتاده شده باشد و به یگان چیز دخیل نشود، نه به حکومت نه به مخالف، که چنین روشن فکران را زیاد داریم در تاجیکستان که خیلی نامید و خب رویشان شکسته است و اونها به یگان کس اعتماد ندارند، نه اینش قبول دارند نه ویش. یعنی اونها به آینده این ملت ناامید شدند از آینده این ملت و امان زندگی آرام خود را برده ایستادند. لیکن در بین روشنفکرهای فعال که آنها کم نیستند و در مقابل رژیم خودکامه سخنهای میگویند دیگر، در بین اینها اتحاد نیست. چرا که ملت نیست. ببینید اگر ملت می بود امروز به خاطر خانه صدرالدین عینی و دیروز به خاطر تئاتر ابوالقاسم لاهوتی یا تئاتر مایاکوفسکی یا حتی بنای پاچته تلکام تاجیکستان، به خاطر همه همین چیز پرزیدنتی چی میگن قصر پرزیدنتی، به خاطر همه همین یادگاری ها تاریخی ما باید نگاه نمی کردیم که چی گفت. ما نگاه میکنیم که خب مادامی که فلانی همین موقع را گرفت، من باید آرام باشم که مرا از جانبداران او نگوید. این به همه دخل دارد، به خود من هستند. مثال در بین همین عذر متاسفانه من اونها را عیبدار میدونم، شاید اونها مرا عیبدار میدونن. در بین روشنفکران تاجیک هستند چهره هایی که خب او که امون ایده را گفت او بهترین هم باشد، او حق هم باشد، من او را صرف نظر کردم میگذارم، چون که من نمیخواهم با این شخص یگان عمومیت داشته باشم. تصور کنید. و 2 روز پیش در شبکه ها هممون شاهد حال بودیم که چه داد و گرفت بین همین روشنفکران ملت شد و این اولین و آخرین بار نیست. متاسفانه من در برنامه هم اینه گفتم و باز تکرار میکنم که متاسفانه اگر ما همین صد را از راهمون نبرداریم، اگر همین کبرمان را لجام نزنیم، اگر ما همین خودخواهی را نتوانیم از بین بریم، باور کنید یگان نیروی در بین تاجیکان نیست که به تنهایی قادر یک بهبودی بخشیدن به وضع ملت بوده باشد، قادر بوده باشد. یعنی ما نمیتوانیم در تنهایی پیمان ملی تاجیکستان باشد، یگان گروه دیگر باشد. برادرانی که حتی نهاد برایشان نساختند و مطمئنند که یک شخص به پای خودش یک حزب یا یک کار یک حتی کالیچه رو یک شخص که او شخص فوق العاده هست میتواند در تنهایی یک حزب رو معرفی کند. چنین سخنها را ما هنوز در تاجیکستان بودن و شنیده ایم. از اعضای حزب سوسیال دموکرات هم آدمایی بودن که گفتن که من به پای خود یک حزب هستم، شما به من نیاز دارید، من به شما نیاز ندارم. همین خیلی چهره ها هستند. خیلی خرسند هستم چون این جا طلبی باید انسان داشته باشد
انسان باید انسان که به سیاست یا به چیز دست زد اگر جو طلب نباشد از او یگان امید نیست. جو طلبی باشد لیکن تکبر نباشد. ما جو طلبی و تکبر رو کمی چیز میکنیم، ارلش میکنیم و در جای تکبر رو جو طلبی میگوییم، یعنی امبیچه. جو طلبی شاید خودش هم بعضی تاجیکا همین جو طلبی که میگویم شاید این رو همچون تکبر قلمداد کنن که این چنین نیست. جو طلبی این منفی نیست، یعنی امبیچه باید باشد، انسان باید امبیچه داشته باشد لیکن کبر نباید داشته باشد و این کبر و خودخواهی و بخیلی ملت تاجیک را اجازه نمیده که این ملت شود. من نمیخواهم که با شوکت یک چیز منفی دارد، یک نمیدونم به گفت انگلیسو بکگراند منفی دارد، ولی امروز در راهی در سنگر حقیقت است، در سنگر درست است. من به خاطر آن که این شوکت است من در این سنگر وارد نمیشم و هر یکمون به پای خودمون میخواهیم که تا آن دمی که همین رژیم خودکامه از حاکمیت نرود ملت سازی شروع نمیشود. همین رو درک کنید، شروع نمیشود. از کجا شروع شود؟ نشان داده شده است که ملت سازی ضرر دارد، قبیله سازی فایده دارد. امروز امان حتی ملت چیای ما امروز قوم پرست هستند و یا ملتچی نیستند و یا در تاجیکستان میآیند و میگن چشما تنگ هستند، نمیدونم چیت و چهره رویت بین تو تاجیک نیستی. یعنی تاجیکیت را در خون و در قومیت میدونند. برای من چنین تاجیکستان را میخواهم، چنین ملت را میخواهم که قرغیزی در تاجیکستان زندگی من تاجیک باشد، ازبک در تاجیکستان زندگی میکردگی من تاجیک باشد و با افتخار خود را تاجیک بگوید. لیکن ما که امروز میآییم هر روز به یکدیگر نشان میدیم که خب چهره رویت ببین، نمیدونم چی تا ببین. حتی در مخالفت هم آدمای بودن که پیشتر میگفتن که فلانی رحمانوف قرلاق است و نمیدونم کدامش لقای است. من مشکل با قرلاق و لقای ندارم، من افتخار دارم اگر یک قرلاق لیدر اپوزیسیون شود، یک لقای لیدر اپوزیسیون شود. من سربازش میشوم، من سپاهیش میشوم، از قفاش بیرق بردارد، من از قفاش میروم تا همین حکومت خودکامه ضد ملی را از بین برم. بله، تشکر به شما. حالا یک زنگ از واتساپ آماده شده است. یک زنگ از واتساپ آماده شده است. خواهش میکنم پیوست کنید زنگ واتساپ رو. و من چنانه که به دیگران هم سوال دادم از شما هم پرسیدنی هستم که استاد علیم شما راه‌های برطرف کردن همین تفریقه را در چی میبینید؟ حالا استاد شاکرجان حکیموف، استاد ظفر صوفی فکر و اندیشه های خودشان را گفتند که شنیدیم. فکر شما در این باره چی است؟ این سوال با من بود؟ بله به خودتون. چون بعد زنگ صدا خیلی پس میآید، زنگ با تلفن من شده بود، برای همین صدا پس میآید. فهمیدم سوال فهمیدم. راه‌های از بین بردن باز به شما زنگ آمد، صدایتان پس شد. بله،
راه از بین بردن این را راستی گفت خودم هم نمیدانم تا از خود گذشتگی نشود، تا ما ندانیم که من شخصا نمیخواهم که رنگ برادرمون هموطنمون فرض کردیم دادا جان عطاالله 30 سال دیگر من در خارج بیایم و از حکومت تنقید کنم و گپ زنم و همین خیل برنامه ها در اشتراک کنم و در اینجا پیر شده روم. من میخواهم در 2-3 سال ما باید با سر بلند به وطن آزاد خود برگردیم و به خاطر این به تمام گذشت ها من آماده هستم، با تمام گروه با تمام گذشت ها ما باید همین را درک کنیم. ما اگر ما 2 گروه میتوانیم شدن، یک گروه که من از آن طلب دارم که خواهش میکنم همون رقمی که زنگ زده ایستاده است، اول بسیار شما حرفای مهم گفته ایستاده اید، خواهش میکنم به همون زنگ جواب بدید، شاید خانه شود بعد صحبت دوام. گروهی است تو پای در پای اومدن میگیرد تا نبردونم. برای همین تا آن دمه که ما همین را درک نکردیم، یعنی ما 2 گروه هستیم. یک گروه میگویند که یگانه راه خلاصی از همین رژیم خودکامه است تا ملت سازی شروع شود و گروه دیگر میگویند که نه، ما باید با همین رژیم سازش کنیم و با همین رژیم مهمش تنجی باشد، با همین رژیم رفتن گیریم، روز می شود که به یک آزادی دستیاب می شویم. ما در همین 2 گروه باید باشیم. سیوم گروه یکی است، او انتظار ما هست، یعنی گروه دیگران می سازند و او با تیارش زیاده از 80-90% مردم در همه دنیا، در همه کشورها، اینها انتظار فعالان و نخبگان ملت هستند که همین نخبگان ملت را به یک جاده درست میبرارند و ملت ساز هم همین گروه کوچک 5-6% امان ملت است که ملت را میسازند. یعنی او که برای درست ملت را هدایت کرد، مردم شما هم زنگ نزنید پستر گپ میزنم، زنگ میزنید آوازم گم میشود. میگم پستر گپ زن، من پستر گپ زنم صدایم نیست چون که زنگا بودن زنگا صدایم گم کردن، من مجبور هستم داد زنم. برای همین یگانه را از خودگذری است. من خود را یک گذاشته ما شویم. بله. اگر ما نشدیم همین من میماند و باز 25-30 سال دیگر منها از همین جا برنامه کرده پگاه منم یک کانال یوتیوبی میکشویم، شاید چند سومی معاش به من میارد و بعد زدم میگیرم. رحمانوف از بین رفت، باز رستم از زدم میگیرم، رستم از بین رفت، باز نمیدانم جمال الدین از زدم میگیرم و همین قطعی پیر شده مرده میروم. من این نمیخواهم این قسمت برای اینجا. بله. یعنی به نظر شما باید کسانی که نفرانی که میخواهند ملت شویم و خواهش این را دارند باید پیش از همه به ملت شوی واقعی رو بیارند و منمنی ها باید رفع شود و رو به ماشوی ها بیاریم. بله بله، یگانه راه همین است. اگر به همین موافق نشدیم ما متاسفانه دولتمون رو از دست میدیم.
حالا ببینید گروه‌های هستند که با حکومت نیستند. گروه‌های وجود دارند که نفرانی وجود دارند که با حکومت نیستند، از دست حکومت سربگریزند، پناهنده‌اند، اما به این نظرند که فقط آنهایی هستند که زیبنده مخالفت با حکومت تاجیکستان هستند و آنها باید همین گونه بزیب خوشرو گفتی ازبک‌ها چرا ایلیک مبارزه های کتبی برند یا که بعضی مخالفت های خوشرو داشته باشند، کاغذ پیچ داشته باشند و همین آنها را به مقصد میرساند. مبادا اگر به دیگر قشرهای جامعه هم‌آواز و همصدا شوند به مخالفت آنها به رژیم خلل میرساند. بنده در این برنامه شما که امروز مقصد برنامه شما به هم آوردن، یعنی مقصد برنامه شما را من فهمیدم برای وصل کردن نه فصل کردن است و همین خاطر من نمیخواهم به همین سوال به همون طوری که شما دادید پرسیدم. این برادرها را من میخواهم که در کنار ما باشند یا ما در کنار او باشیم. برای من فرق نیست. بگذار ویها یک نهاد دیگر تأسیس دهند و نام او را یک نوع دیگر گذارند و ما را دعوت کنند که به اونا بپیوندیم. من دو دسته راضی هستم که بپیوندند. یعنی ما باید یک کار کرده مردم را به یکدیگر وصل کردن شروع کنیم و همین ضدیت ما را شاید در اینجا، شاید نه، مطمئنم که در اینجا دست دوشنبه است، دست مقامات دوشنبه است که ما در چنین یک ضدیت قرار داشته باشیم و من میخواهم که همه این ضدیت ها از بین برده شوند. من نمیگویم که ما بیاییم زیر یک چتر، بله ما هممون خواسته ها، منفیت ها، دیدگاه های خود را داریم. حالا باید در یک دیگر هم که در گرد این محور ما باید جمع شدن توانیم. مرا میشنوید؟ من میخوام از شما یک سوال دیگر بدهم. این شما که معاون رئیس پیمان ملی تاجیکستان هستید، من میخوام از شما درباره همین ائتلاف مخالفین سوال کنم. حالا همین پیمان ملی تاجیکستان، مرا میشنوید؟ استاد علی مرا میشنوید؟ الو؟ ظاهرا نمیشنوید. من فکرم که استاد علی مرا نمیشنوید. مرا میشنوید؟ من به شما سوال داده ایستادم. صدایتون میبخشید چی نمیشنم. برادر اینجا برای من همون گوشی ها را بیارد، شاید او خیلی خوبتر میشود. من به خاطر اون که صدایم پیدا شد من باید برآمده باز درایم که بله تو گوشی پیوستنی اگر ما یک زنگ را از واتساپ قبول بکنیم. الو؟ الو؟ زنگی واتساپ. الو؟ Салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Представляюсь. Майрам Бишарифзода, независимый общественно-политический деятель. Вы знаете, настолько интересна ваша передача, настолько она захватывающая, настолько правильная. Почему? Потому что все предыдущие выступления
были из профессионалов. А только вот Шокирджон Хакимова не знаю ответить. Почему? Потому что он очень юридически, грамотно, конкретно рассказал всю ситуацию. Но большое несчастье, трагедия в том, что в нищенстве Таджикистана доносительство друг на друга настолько сильно развито, что бедные несчастным пенсионерам платят по 500 рублей, чтобы они доносили даже на своих детей, на своих соседей, на своих внуков. В этих махалах, в этих кишлаках, как домком или кто старший, за 500 сомони брата своего родного предает. А в этом кто виноват? В этом виноват только Эмомали Шарипович Рахмонов. Почему? Потому что за 3 месяца до своего прихода к власти он разделил весь народ Таджикистана на гармских, бадахшанских, ленинабадцев, на узбеков, лахаев, на арабов, и всех настроил друг против друга. Поэтому трагедия таджикского народа для того, чтобы сейчас была национальная идея, лежит только на этой коррумпированной, людоедской, самозахватившей всю власть в Таджикистане, президенте Таджикистана, всех его детей, всех его зятьев, всех его внуков. Это что такое? 30 лет, чтобы народ голодал? 21 век, все идут вперед, а бедный несчастный таджикский народ говорил только о несчастном, то, что выключает там свет, о том, что не хватает денег на картошку, на лекарства. До каких пор мы будем это терпеть? Все предыдущие люди говорили на таджикском языке. Я обобщаю все их выступления и говорю на русском языке, чтобы весь мир человечества, весь мир людей слышал, что творится сейчас в Таджикистане. В действительности таджики сейчас находятся на грани исчезновения. Какой стыд и позор. Приведу следующие примеры. Смертников в Китае направляют в Таджикистан. Берут у него расписку. На его счет ставят $50 000. И он обязан в Таджикистане жениться на таджичке, рожать детей, чтобы эти дети потом уже были полноправными гражданами Таджикистана и самозахватили Таджикистан. И так уже столько продано земли в Горном Бадахшане, Киргизии. Это все вы знаете. И самое страшное, что никогда никто свой голос не повышает, не требует. Я обращаюсь ко всем жителям Таджикистана. Бадахшан, Заравшан, Куляб, Гарм, Гисар для меня не имеет никакого значения. Для меня имеет значение человек, житель Таджикистана, от мала до велика, чтобы соблюдались его законные конституционные права, чтобы были у него равные возможности, данные Конституцией, защищать себя, учиться бесплатно, лечиться бесплатно, все гуманитарные помощи, которые оказывает весь мир Таджикистану, чтобы поступали адресно этим нуждающимся людям, а не то, чтобы поступали на склады этой коррумпированной людоедской семье, на склады, чтобы лекарствами пользовались только его семья, а чтобы гуманитарной помощью, едой пользовались только его семья. Но это что такое? Люди, очнитесь. Это дар кыжок и набоше. Сумо дар Бадахшоне, дар Заравшоне, дар Ленинободе, дар Хисоре, дар Бохтаре, дар Кабадионе, дар Шартуге фарк надора. Ай хоутон педор шаве. Хаматон мутахид шаве.
Тоҷикистон айдастон рафте содай. Тоҷик забоно, форси забоно, дари забонро нобуд карде содиянд. 10 сол паси дига мо ҳамамон мерем пеши худо. Забони тоҷикӣ гум мешавад. Ана мо бояд чиза фикр кунем. Барое ки таърихи тоҷико ки доранд, ин ҳазорҳо сол пеш рафтагиай. Як тамаддуни бузургтарини дунё будагиай. аз даври зардуштҳо, аз даври куруши кабир ва аз даври дигаро. Ман ҳама иноро гуфта намегардам, барое ки вақт шуморо намехоҳам бисёр гирифтан. Некем аз ҳамаи шумо хоҳиш, ин фарзандои мо, ин студентое ки ҳозир пул қати мехонанд, и калоҳои пуч доранд, бечора, они просто настолько их жалко. Это какие деньги дают на учебу и становятся безграмотными, профессионально безграмотными людьми. Единственное спасение в том, чтобы у нас была национальная идея Таджикистана. Национальная идея Таджикистана. Национальная идея Таджикистана заключается в том, чтобы заставить самовольно убраться этому президенту Эмомали Шариповичу Рахмону, который произвел массовый геноцид этнических коренных таджиков в Таджикистане, более 150 тысяч, которых сам он признается, а по неофициальным данным из достоверных источников спецслужб Таджикистана 500 тысяч человек. Он уничтожил целые семьи, целые авлоду аж до Донобудка. Тобакая боятки мочь торкнем. Самым главным и самым важным, я 1000 раз буду повторять, чтобы до ваших душ, до вашего разума, до ваших сердец дошло, что надо создать всенародное движение за восстановление конституционной законности в Таджикистане и отстаивание светского демократического характера государственности. Вот что нам важно с вами. Поэтому мы должны обратиться ко всем жителям Таджикистана, где бы они ни находились. Это что такое? Из 10 миллионов 3 миллиона находятся в трудовой миграции. Это говорит о том, что в Таджикистане нету зарплаты, нету рабочих мест. Я сегодня видела несколько человек с дипломами врачей. Бедные несчастные люди плачут хоть что. Они годами не получали зарплату, вынуждены были отбирать своих больных. Их совесть замучила. Многие сейчас вот находятся в Сахарово. Почему? Потому что им дают 1 миллион рублей подъемных, дают бесплатное жилье, более 100 тысяч рублей зарплату. их қадар ки боигариёе ки дар Тоҷикистон ҳаст, их қадар тилову нуқра, их қадар ки дигар чизои сангои қиматбаҳое ки и хешу табору и авлоду аҷдоди и президент дузида мефурӯша, ҳамина агар харҷ кунанд, ҳамина оиле ки ҳамо худи коргарои орган тиянд, худи ҳамо муаллимот тиянд, худи ҳамо духтурода тиянд, худи ҳамо военнослужёбда тиянд, ин кора ҳеҷ вақт намекунанд. برای که مردم تاجیکستان در تمام تاجیکستان متیح کرده غلام کرده گرفتگیان. لیکن انشاءالله به امر خدا توکل به الله بزرگ هیچ وقت تاجیکا غلام حلقه برگوش نبودن и نمیشوند. Никогда из таджиков, из дарьязычных, форсоязычных в истории человечества не удавалось сделать безмолвных рабов. Поэтому мы так высоко забрались в горы. И вот дошли до того, чтобы последнюю нашу надежду 143,1 тысячи квадратных километров была площадь Таджикистана, и то уже 1500 километров продали. Квадратных километров. Это о чем говорит? Уже давным-давно продали Ишкашим, давным-давно продали все, что построено на деньги Китая. Почему? Потому что основные долги в Таджикистане это китайские.
Все дороги Китай для себя построил. Все заводы, фабрики, которые я реанимировал, построил для себя, для своих работников построил. Неужели до ваших мозгов это не доходит? Люди Таджикистана, граждане Таджикистана, в конце концов, проснитесь, вы остаетесь без родины, без будущего на тысячи лет ваших поколений Таджикистана, без вашего языка, без вашей культуры. Для меня разницы нет, кто какой национальности, кто какого вероисповедания. Для меня важно защитить каждого в отдельности человека и всех людей вместе. Тоджикой азизиман, фарзандой азизиман, тамоми модаро, падаро, бародаро, тамоми мардуми Тоджикистан, иттиҳод шаве, аз як гиребон сар буроре бар зидди ин президенти Тоҷикистон ки ба ҷои як ваҳдати миллӣ, як парокандагии миллира ай соли ки омад пеш ай омаданаш сари ҳукумат сар кард ин кора. ҳамаи моро пароканда карда, ҳамаи моро бебахт карда, беватан карда, беҷои кор карда, манайхел дарбадар хокбасар дар ғарибӣ ин қадар мурдаҳоро дар ғарибиҳо гур мекунанд. арвоҳи ҳамин тамоми мардуме ки куштанд, арвоҳи ҳамин зан ҳамин оиларо титу пит кара худо. дар ғазаби бузургтарини худо гирифтор шаванд ино. арвоҳзадаҳо, наслкушо, тоҷиккушо, миллаткушо, тамоми мардуми Тоҷикистон ино куштанд. ино нагуфтанд ки ғармияй, дарвозияй, ванҷияй, помирияй, нагуфтанд ки ино вахёчиянд, нагуфтанд ки ино дар сабудиён зиндагонӣ дар шартуз, нагуфтанд ки ино дар регар зиндагонӣ мекунанд. ин қадар мардума куштанд. ин қадар сарҷамъӣ қабристоное ҳаст ки ҳозирам махфӣ ҳастанд. анавиҳоро ҳамаша ёфтанд дар кор. эмомалии хунхора қатъи авлоду аҷдодаш танҳо мудофиаи судии машварати судии халқӣ карда, гирифта дастгир карда тамоми боигариёшона. моя ман ҳазорҳо бор ина такрор мекунам. мардум хезен, тамоми хеси таборотона насиҳат кунед, фарзандотона насиҳат кунед. чанд қадар ки хуни мо ғалаба кунаканд, чанд қадар ки хуни мо ҷӯша, мо бояд ки ягон навдаи гула, ягон шохи дарахта, ягон треза шишара, ягон кирпича нашиканем, вайрон накунем. тамоми қасрҳои сохтагии ин дузо, ин ғоратгаро, ин тоҷиккушо, ин миллаткушо ай мову шумоянд. аз ин фарзандое ки ҳозир таваллуд нашуданд, аз ин насли таваллуд нашудааст, аз ин муҳоҷирои меҳнатӣ ки ҳар рӯз ҳар вақт самолёт қатъи автобусҳо қатъи мошино қатъи мурдаҳоро мебаранд. ай ваё ҳастанд, ай сағираҳои ваё ҳаст, ай падару модари ваё ҳаст. ин қадар мардуме ки ай соли 92 то ҳозира кушта шуданд, ин ризқу насиби ваё ҳаст, ин боигарӣ ваё ҳаст. ин қадар мардуме ки музлимай, ин қадар мардуме ки дар турмаҳо мекушанд, ҳама хапанд, аз ваё ҳаст. эй мардум, бас куне, хезе, ҳаматон тифоқ шаве, ҳаматон аз як гиревон сар бироре. Да здравствует великий древний таджикский народ! Да здравствует справедливость в Таджикистане! Да здравствует наша сплоченность, наше человеколюбие, наше боголюбие, наша богобоязненность, чтобы всегда таваккал ба Аллоҳи бузург, ба Худои поку Парвардигори азза ва ҷалла. Худо бо мост, мо бояд натарсем. Бросьте оковы страха. Хватит вам быть рабами. Не бойтесь. Когда вы все встанете, эти людоеды сами уйдут в отставку. Худо хоста бошад, ҳамаи боигариро ба шумо, ба ватан бармегардонем иншоаллоҳ. иншоаллоh. Ташаккури зиёд. саломат бошед модари азиз. бо мо буданд майрамбӣ шарифзода. ин кас ҳоло ба шумо эълонатон кунам ки соҳибрасона ҳам ҳастанд. худашон сайти integraltg.org ро пеш мебаранд ва бисёре аз матлабҳояшон
با زبان روسی و گاه گاه با زبان تاجیکی در این سایت integraltg.org نشر بشود. خواهشمندان میتوانند از این سایت استفاده کنند که به فکر من بسیار منفعت ملی دارد. حالا استاد تشکر به دوستانی که وارد شدند، برادر برادر عبدالله و دیگر نفرانی که کوشش وارد شدن دارند. وارد شوید انشالله. بعد یک سوال به گرفتن جواب یک سوال از استاد علیم به شما نیز نوبت میدیم. استاد علیم، من به شما یک سوال دارم. سوال من به شما نه همچون یک شخص بلکه من میخواهم شما اینجا همچون معاون رئیسی پیمان ملی تاجیکستان جواب بدهید. حالا همین ائتلاف پیمان ملی تاجیکستان تا چه حد آماده است؟ شما چند دعوای اینجا پیش آوردید. ما آماده ایم به کنار آنها برویم و آماده ایم که آنها به کنار ما بیایند و هکذا چند دعواها پیش آمد. تا چه حد این ائتلاف پیمان ملی تاجیکستان از خودگذشتگی دارد، از خودگذشتگی میکند و در آینده نزدیک، شما گفتید که ما 30 سال دیگر اینجا موندنی نیستم، در 2-3 سال آینده میخوام به تاجیکستان با سر بلند برگردم و برای این کار الکی همین شب و روزها الکی کار را باید جدی کرد، سر کرد. شما تا چه اندازه با قشرهای گوناگون ملی گفتها و نشستن در سر یک میز یا گفتگوزار کردن برای به اتحاد آمدن را آغاز بکنید، نابسته از آن که آن چی کسی است؟ خب ببینید من اون گپی که حاضر گفتم و چندین بار به تکرار میگویم، ما آماده هستیم با تمام نیروهای ملی، با تمام نیرو سر بکنید. آمادگی دیگه بودن چیز دیگر است؟ نه ما با تمام نیروها، لیکن شخصیتی که ببینید هست، شخصیت هایی که حاضر گفتم کبر، غرور دارند و میخواهند که در علایدگی با یک شخصیت که مسئولیت ندارد، شخصیت که مسئولیت جمع را نمیشناسد و او شخصیت ما میبینیم که شخصیت جداگانه. من اگر در یگان سازمان نمی بودم، اگر در تاجیکستان سوسیال دموکرات نمی بودم، اگر در همین جا عضو انجمن آزاداندیشان و پیمان ملی نمی بودم و مسئولیت جمع در گردنم نمی بود، من از همین بسیار برادرای دیگر خیلی آزادانه تر سخنها میکردم و خیلی ادعاهای بالا آشاندارم میکردم و می آوردم عیب همه را می گفتم. چه عیب نمیدانم رئیس پیمان ملی باشد، چه عیب معاون رئیس پیمان ملی باشد، چه عیب گروه 24 باشد، چه عیب دیگر گروه ها باشد که فعالند در مبارزه سیاسی، اگر من یک شخصیت الهیده یگان مسئولیت دیگر بجز خود را نداشته باشم، من هم رنگ بعض برادرها خیلی سخنهای بلند بالا خاندار را میگفتم. من که میگویم آماده ایم که با تمام گروه ها، یعنی همین برادرها، همه برادرای روشنفکری که خب بیرون از قلمرو تاجیکستان هستند، بیرون از قلمرو مشترک المنافع هستند، بیایند. اگر برای اینها پیمان ملی یک تشکیلات قابل قبول نباشد، بیایند یک نهاد برای خودشان تأسیس دهند، با برنامه خودشان تأسیس دهند. برنامه هاشان رو میبینیم،
خب خب نیتاشون رو میبینیم و ما آماده ایم که بیایم با اونها در زیر قنات اونها بیایم و با یک مبارزه عمومی ملی پیوست شویم. لیکن اگر شخصیت جداگانه به یگان مسئولیت در نزد جمع بیاید و بگوید که من ارزش یک ارتش را دارم، من همین خیلی فوق‌العاده نیرو دارم که ارزش یک ملت یک ارتش را دارم و شما مجبورید که با من سازش کنید، خب میسنجیم. اگر واقعا هم یک شخص چنین باشد شاید میسازد با او هم با یک در زیر چتر او در آمد. لیکن بعید میدانم که چنین انسان حتی در کره زمین وجود داشته باشد. به همین خاطر اگر یک برادر حتی جوابگر 3 نفر شود، 3 نفری بعد خود شود، او خیلی مسئولیتناکتر می شود. به همین خاطر نهادینه کار کردن لازم است و ما جانبدار نهاد هستیم و نهادینه کار کردن هستیم و هر گروهی که هر شخصیتی که آماده است نهادینه کار کردن، آماده است به خاطر همان اینستیتوت، همان سازمان، همان تشکیلاتی که به اون وارد شده است به خاطر منفعت های عمومی همان نفرهای جمع شده از کبر و غرور و نمیدونم منمنی خود گذاشته تواند، ما با همه دست میدیم و به این بیمانی است با یک شخص سر میز نشست که او خود را بالاتر از هر نهاد بشناسد. یک شخصیت را چقدر شخصیت فوق‌العاده نباشد، یک شخصیت حتی یک تشکیلات به تنهایی در حالت تاجیکان و تاجیکستانیان یک پیمان ملی باشد، یک گروه دیگری باشد، حتی در تنهایی همین یک نهاد هم قادر نخواهد بود که به یک چیزای نارضرس نائل شود، نتیجه های نارضرس، چه رسد به شخصیت های جداگانه ای که خود را ناف زمین می شمارد. بله درست، تشکر به شما. اجازت بشه که زنده باشید. به فکرم که یگان گفتید زنگ گروهی آماده شده است، یگان جلسه دارید به فکرم. بله اینجا چند زنگ گروهی اومد. اگر برادرها من شما رو تماشا خواهم کرد، اگر برادرها یگان برادر را سوال داشته باشند من در همین جا هستم، تماشا خواهم کرد برنامه را تا آخر. من انتظار این برنامه بودم و به اشتراک خودم هم تماشا میکردم. گفتید همین که تماشا میکنم، تماشا کردم میستم، گفتید ما را خیلی امیدوار کرد و میتوانید در جلسه اتون هم باشید، چون وقتی که به شما سوال افتاد خواهش میکنیم وارد شوید و سوالی که به شما حتما وارد میشم. زنده باشید. تشکر به شما. حالا تشکر زیاد. برادران عزیز، خواهران گرامی، تماشابینان محترم، در خدمت ما بودن علیم شیرزمانوف که عضو فعال از مسئولان از ریاست حزب سوسیال دموکراتی تاجیکستان و عین حال معاون رئیس پیمان ملی تاجیکستان علیم شیرزمانوف. برادر عبدالله بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. البته سرلوحه‌ای که ماندگی است میگم کمتر باید که تغییر میداد بهتر میشد. ضرری تفریقه نه اینکه بین تاجیکان بلکه در بین مردم تاجیکستان چی ضرر دارد به خود مردم و به آینده نسل نوی این جامعه.
البته این تفریقه نو نیست. این از یک اگر که ما نگاه کنیم این تقریبا 200 سال تاریخ دارد تفریقه در بین مردم. این از یک استراتژی های دولت های ابرقدرت است برای آنکه وقتی که مردم در بین مردم کوچک تفریقه نباشد در آن وقت کلی مسئولیت قدرت بایگری دولت از آن اون مردم می شود و مردم حمایه و حفظی همون منطقه را به دست خود میگیرند. البته که این تفریقه خیلی که من گفتم استراتژی دولت ابرقدرت است تا آنگاهی که در منطقه ما مثالی که تاجیکستان اگر که روسیه به چند قسم ها برهم نخورد این تفریقه ادامه خواهد داشت. برای چی؟ برای آنکه امروز در منطقه ما از همه نفوذی بزرگترین روسیه دارد. چه خیلی که اگر که من به سالها نمی روم به نزدیکی وقتی که امریکا خواست لشکرهای خودش وارد افغانستان کند لاوروف برآمد و گفت که یگان نفر یا که یگان لشکر در منطقه آسیای میانه حضور داشتنش ناپذیر است. ما ایره پسند قبول نداریم یا که ما این را طرفدار نیستیم. این از چی را نشان میدهد؟ از آن که در تاجیکستان یا که در منطقه های آسیای میانه در دولت های آسیای میانه حکومت های این منطقه چی صاحب قدرت نیستند و آنها نمیتونند کی را خواهند به مرز خودشان همچون مهمان قبول کنند و کی را خواهند بگویند که خوش آمدید مهمانیتان تمام شد. میفهمید؟ از برای همین تفریقه من میگم که تا آنگاهی که مردمی این منطقه درک نکند که سبب معماهایی که در داخل ملت است یا که در داخل وطن است این البته که همش به شرافتی همون دولت هایی که میخواهند که ما را همچون غلام و فرزندان ما را همچون غلام نگاه دارند به فایده منفعت خودشان. و اگر که ما خواهیم که اتحادی یا که مردم سرجم شوند باید که یک فکر درست برای مردم این منطقه پیشنهاد کنیم. البته که ما وقتی که گویم در اساس ملت پرستی یا وطن پرستی مردم را جمع میکنیم این فکرها خیلی فکرهای ضعیف هستند و در اساس ملت پرستی ما فقط مردم تاجیک جمع کرده میتوانیم در گرد خودمان اگر که در اساس ملت پرستی گوییم. لیکن مردم هایی که در تاجیکستان زندگی میکنن آنها را از خودمان دور میکنیم. بله. این هم سرجمی به سرجمی نمی آورد ملت پرستی. اگر که وطن پرستی گوییم باید که چی شود؟ باید که دشمن برای مردم کل مردم تاجیکستان معرفی کنیم. مردم باید دشمن شناسد. در اون وقت خطر به وطن مردم حس میکند. لیکن از حسابی که وضعیت تاجیکستان خیلی ضعیف است اقتصادی میداند که مردم ما بسیاری 3 میلیون در روسیه هستند. امروز قریبی 1 میلیون شهروند روسیه هستند. ما گوییم که روسیه دشمنی ما است اونها میگن که نه ما در روسیه خوب زندگی داریم. میفهمید؟ از برای که فکر سیاسی تنگ بودن البته که سالهای اخیر الحمدلله مردم بیدار شده ایستادن. حالا که دشمن از دوست فرق کردن نمیتوانند این خیلی باید که انسانهای روشن فکر حرکت کنند که مردم دشمنشان را شناسند. وقتی که قوت و قدرت به دست ما می آید آن وقت ما احتیاج به یک کشور رفتن را نداریم. ما میتونیم که در دولت خودمان زندگی خوب بریم و دیگر انسان ها میتونن که منطقه ما بیاین در مملکت های ما کار کنن حتی که مملکت های ما خیلی بای است. لیکن از سببی که ما یک مبدعی درست نداریم که با آن فکری که از مبدع خارج می شود
عقل انسان قانع شود و دل انسان آسایشته یابد، این خیلی مبدا نداریم. از برای همین باید که اگر که ما خواهیم که مردم تاجیکستان به یک پیشروی، به یک عزت و حرمت، به شهرت و به قدرت صاحبی کردن اگر که خواهند، باید که به یک مبدأ جدید، این مبدأ جدید مبدأ درست، این مبدأ اسلام است که نظام اجتماعی، اقتصادی، سیاسی، فرهنگی، تعلیمی دارد که اگر که ما تاریخ اگر نظر کنیم 1400 سال اسلام حکمران بود که حتی که اگر که تاریخ هارون الرشید را نگاه کنید که این بسیار در بین مردم این سخنها در بین مردم پهن است. چند قدر قدرت داشت هارون الرشید، از قصرش بیرون می شود نگاه کنید که اکی شوکت چی میگوید، با ابر نگاه میکند میگوید که ای ابر، میگد بر کجایی که بارانی تو ریزد میوه اش به نزد من می آید. برای چی این خیل گفت؟ برای آنکه از اندونزیا تا اندلس امروزه اسپانیا، از اندلسیا تا هندوستان، از هندوستان تا قفقاز، از قفقاز تا افریقا، این منطقه مسلمان نشین بود که در اساس عقیده اسلام مسلمانان را متحد میکرد. از همه هر مملکت هایی که اگر که تجارت کردن میخواست، حتی که امریکا باشد، اروپا باشد، چین باشد، دولت های آسیا باشد، البته از این مرزهای مسلمان نشین میگذاشتن. حتی امریکا باج میسپارید. البته من این خواستم که بیارم، من گفتم که ممکن که البته حتی که از برای بحر گذاشتن، برج امریکا امروز هست در نزد من در خانه در کامپیوتر هست که حتی که برج می سپورید برای مسلمان. از برای همین ما باید برای مردم فهمانیم که اگر که ما میخواهیم که با مردم ازبک ها، با مردم قرقیز ها، با دیگر مردم ها اگر که متحدی را اگر که در حقیقت خواهیم، در حقیقت اگر که خواهیم که قوت و قدرت در دست خودمان باشد، فرزندان ما غلام نباشند، بلکه یک انسان‌های ابرقدرت و انسان‌های به علم و به معرفت اگر شدنشان را اگر که ما خواهیم، باید که به مبدأ اسلامی برگردیم، باید که درست‌تر اسلام را درک کنیم که این ما را از بحران اقتصادی، اجتماعی، سیاسی بیرون می‌آورد. وگرنه آن فکرهایی که هست آن هم ملتان ما که در تاریخ در صفحه های تاریخ همچون بزرگان ملت ما موندند، آنها را نیز مکتب اسلام تربیت کرده است. البته نگاه کنید، نگاه کنید برادر عزیز، یک نفر با من عرب بود بحث کرد، بعد که من گفتم من از فرزند فارس هستم، گفت فارسی، گفت کمی که از من چی کرد، نفرت کرد. بعد گفتم صبر کن، نگاه کن که گفتم عالم هایی که سیبوی عالم زبان عربی فارس بود، بخاری، مسلم، النووی، ترمذی، ابن سینا و غیر عالمانی که امروز کل 1.5 میلیارد قریب که 2 میلیارد مسلمان فخر میکند فارس بودند. بله. چی سبب شد که این انسان ها به این خیل درجه آمدند که امروز از بخاری و مسلم 14 تقریبا 13 عصر 1300 سال یاد میآورند، کلی هر انسانی که تولد می شود در هر عصر اونها رو میشناسند و تا روز قیامت نامهای اونها در تاریخ میماند. سببش چی بود؟ سببش آن بود که در اسلام محکم اسلام را قبیده در حیات خود تطبیق کرده بودند. آنها با اسلامشان میفخریدند. اگر که ما خواهیم که عزت و شرف از آن ما باشد، باید که به مبدأ اسلامی، عقیده اسلامی برگردیم. در اون وقت تفریقه نمی شود، لیکن باید که مردمی منطقه باید فهمند که تفریقه این یگانه اینسترومنت میگن زبان روسی یا که به زبان تاجیکی یک آلاتی هست که ما را به یکدیگر فهمی، به متحدی آوردن نمیرساند، بلکه در کجای نباشیم
در اروپا باشیم، در تاجیکستان باشیم، در روسیه باشیم، همه وقت برای ما بدبینی است. ما به یک دیگه ما نفرت میکنیم. سبب آن است که ما درست حالا که مسلمانی خودمان را فهمیدیم، مقصدی که الله ما را آفریده است این را نفهمیدیم که همین چیز سبب می شود که ما به یک همچون یک انسان های به شهرت یا که به عزت شدن نمی توانیم. همین گفتنی بودم. بله درست است برادر عزیز. ببینید اسلام واقعا چند حرفای خوب هم گفتید. ببینید همین محمد اقبال لاهوری که درباره مدنیت غرب گپ میزند و از آن مذمت میکند و مردم را به دین میخواند، به اسلام میخواند و حتی همه ملتش پاکستان را از مستملکه هندوستان برای جدا کردن خیلی کوشش و غیرت کرده است. ببینید میگوید که گرچه هندی در عذوبت شکر است، طرز گفتاری دری شیرین تر است. اون خودش فارس نبود، تاجیک نبود، اما چی میگوید؟ گرچه هندی در عذوبت شکر است، طرز گفتاری دری شیرین تر است. آیا یک نفری که به خاطر ملتش از مستملکه هند جدا شدن اینقدر کوشش کرده است، اینقدر غیرت کرده است، مگر ببینید مگر هویت ملیش را باخت که همه را ماند و فارسی را طرز گفتاری دری یا که طرز گفتاری دری شیرین تر است گفت. حالا ببینید در ما تاجیکان یعنی نظری محمد اقبال لاهوری نظرش، فکرش، اندیشش بالاتر از یک ملت بودن است. بالاتر از یک ملت بودنش، یعنی خودش را محدودی یک ملت بودن، محدودی همزبانان خودش بودن نمیدونه. در ما باشد چی؟ در ما باشد حالا در تاجیکستان نه فقط آنهایی که همزبان ما نیستند، حتی آنهایی که از دهه ما نیستند، حالا در فهمش الیتی حکمران امروزه ما به ما بیگانه اند، به تاجیکستان بیگانه اند. البته حالا ببینید حالا ببینید در پیش تاق بینای سازمان ملل متحد در امریکا بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش ز یک جوهرند، چه عضو به درد آورد روزگار دیگر عضوها را نماند قرار. یعنی یک شعری که آدمیت را، انسانیت را به وحدت و اتحاد دعوت میکند، مال تاجیکان است، مال سعدی شیرازی است و در پیشتاق سازمان ملل متحد، بینای سازمان ملل متحد در آمریکا نوشته شده است. البته حالا ببینید همین گفتار نه فقط یک ملت را، جهانیان را به هم می‌بیارد، نه فقط یک ملت مخصوص را بلکه جهانیان را به میان می‌بیارد. گذشتگان ما این گونه فکر، این گونه اندیشه داشتند. اگر همین فکر جهانی نمی بود، یعنی فکر جهانیان را به هم بیارنده نمی بود، به پیشتاق سازمان ملل متحد نوشته نمیشد. یک فرموله برای بشریت، برای بزرگترین با نفوذترین سازمان جهانی نوشته نمیشد. ببینید یک گذشته ما، یک فرزانه تاجیک، یک بزرگ گذشته تاجیک این گونه تفکر داشت، این گونه اندیشه داشت که یعنی میخواست نه فقط یک ملت، نه فقط یک دیار، یک قبیله، یک عائله، یک دیار، بلکه تمام جهانیان، تمام آدمیت متحد باشند. بنی آدم گفته است، بنی آدم اعضای یک دیگرند.
البته اکای شوکت در حقیقت درست گفتید. سببی که نگاه کنید که امروز در تقریبا گویم که 200 سال اخیر در بین مردمی ما یا که در بین مردمی مسلمان این خیلی انسان‌های با علم و با فرهنگ نیستند که مانند که خیلی که ما گفتیم در بالا چند نفرهایی که مردمی فارس ما ذکر کردیم، لیکن مردم‌هایی هستند که از دیگر ملت و نجات هم بودند. نگاه کنید که سببی پیشروی این مردم چی شده بود. البته که مبدأ اسلامی بود، عقیده اسلامی بود که امروز در جامعه تاجیکستان میگوید که اسلام، وقتی که اسلام که گوید میگه که شما میخواهید که ما عصر هفتم یا ششم رویم. نگاه کنید که نادرست فهمیدن خودی اسلام. اما از این بیخبرن که قبیله بودن تا به عصر هفتم هم نیست، او عصر سنگین از قبیله بودن. البته همون سبب هایی که چی سبب شد که اینقدر عالم ها در اون وقتی که اسلام حکمران بود اینقدر عالم ها پیدا شدن، سببش آن بود که رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند که اگر که در چین علم باشد به آنجا روین علم را طلب کنید. مسلمان ها از خوردی علم طلب میکردن. بله. سبب پیشروی انا این بود. امروزه از یاد دقیقه برادر بهادر نگاه کنید که امروزه اندلوسیا، بله، اندلوسیا کردووا میگن، همین کردووا، چند دانشگاه های عالی که در اروپا بود و در منطقه های آسیای دولت اسلامی بود یا که مرزهای مسلمان نشین بود، در بخارا بود، در اندلوسیا بود. بله. حتی که کرال امروزه که دولت انگلیس است، کرالش نامه می نویسد به خلیفه اندلوسیا که جیانش به اونیورسیته دانشگاه اسلامی قبول کند. یکمین زنی که دانشگاه عالی را ساخت و دیپلم میداد این زن مسلمه بود با نام فاطمه. بله، درست. در عصر نهم، حالا که در اروپا دانشگاه نبود لیکن در منطقه مسلمان نشین دانشگاه عالی بود. از برای همین من گفتنی هستم که تفریقه اگر که ما تفریقه را از بین بردنی خواهیم و ملتی ما سزاوار عزت و حرمت و شهرت شود، هم در دنیا و هم در آخرت سربلند شدن را خواهند، باید به مبدأ به ایدئولوژی اسلامی برگردند. تشکر به شما. سلامت باشید. تشکر، سلامت باشید. عبدالله تشکر. بهادر بفرمایید. سلام علیکم برادر شوکت، برادر محمد رجب. امی حوز امی مادر که برو اومد گو امی گپ زد کن، امی مادر ای رحمان افته، ای رحمان اگر امی مادر باشه در سر قدرت، ای رحمان افته تاجیکستان اوج گلگرچکفون میکند. تو این روز رحمان افته دزدی که ای خلق ما، تو این روزه با یه اکا تراکتریش رکلام کرد، خدا رحمت کنه اکا شاکه، با یه اکا تراکتریس گفت اکای ما تراکتریسه در پیش میدان سرخی کلوب چهاردانو زد که ما را اوجه چیکنن ما یا اکا تراکتریس دارم. در آمد یک بربر اوجه ملک خلق دزید. شورای عالی وقتی که رئیس شورای عالی میشد گفت که یک اکای تراکتریس دارم، تراکتریس میمونه. بله. انا خوزی اکا شوکت گپ در امی میروه که اوجه علاموارش در امیه که اوجه نهی 30 سال دیگه مورا اوجه فقط اکاش مرد را. یک دو خلق ما کارگرای ارگانی ما شیرمردای وطن یک دو بگن که کلاغاوسی رحمانوف اگجا میاری سوم سنگکی خلق در مهاجرت از آن میکشه. این قضاوت فابریکه که وقت سویت سیوز ما دمادن یا گجا شید یا دو بپرسن یارا ما باری دارم که وجود هست سربازای وطن کارگرای ارگانی وطن به ننگ ناموس کور هستن. حالا بهادر بیاید موضوعی صحبت کنیم. شما سبب های این خیلی پراکنده شدن مردم، تفریقه شدن مردم را در چی میبینید؟ همش در رحمان فیناوت های، همه یمی در رحمان فیناوت های که
ای وقتش باید امی وقتی امی چی ده باید یا اینستیتوت میکرد که همه چیزا جمع میکنه که امی در این رسید اما به همه برادرمون یگیم کمی ای تاجیکستان دلی ازبک دیگه ملت های همه موقتی جمع پاسپورت تاجیکی داره او برادر ما یگم ایده ما او را جدا نمیکنیم نکی ایجا رحمان و وینوات همه ایده مواجره ده ما هممون یامش دیدگی با همی زید همی کلغاسی رحمانو اکنون بگوید که چگونه ما میتوانیم از این تفریقه نجات یابیم رو به ملت شوی بیاریم حالا دعوای ملت میکنیم ما ملت میگوییم لیکن اکثر بزرگان اینجا برآمدن گفتن که کی هاست که ما از ملت بودن رو به پایین آورده ایم و باید کوشش کنیم که رو به ملت شوی بیاریم به فکر شما چی راههای وجود دارد که همچون یک نفره که در بین مهاجران هستید و مهاجران که اکثریت مهاجر است نامشان دیگه مهاجر هستند مهاجرتشان را قبول کرده هستند یعنی یک روز به وطن خود برگشتن میخواهند و این برگشتن یعنی متحدی میخواهد در کشور جای کار یافتن دیگر شدن الیت حکمران را طلب میکند در کشور اصلاحات را طلب میکند و این اصلاحات را هیچ کس به ما تحفه نمیکند همین ما مهاجرا هستیم که میرویم به وطن این اصلاحات را به میان میبریم چگونه باید باشد اکای شوکت پرابلم ایمو توقع رحمان فای انا ای رحمان فا باید بقپن کنی ترمه جو کنانه همه مول ملک دزدیش بیارن زواد فابریکا روز که انا او چین دیگه ازبک نگیم در تاجیکستان قرغز نگیم دیگه نگیم کلوبی نگیم همه ما باید یک مش باشیم دیگه اوجه ملت جدا نکنیم همه کام تاجیکستانی او را جدا نکنیم درست تشکر اکای بابا جان خوش آمدید باز هم اکای علیم خوش آمدید تشکر به شمایان که بار دیگر وارد شدید من حالا از محمد رجب چیزی پرسیدنی بودم اول از شما اکای بابا جان میپرسم قسما من از اکای علیم پرسیدم پیش از همه اکای بابا جان من از شما پرسیدنی هم که اکای علیم همچنین معاون رئیس پیمان ملی تاجیکستان سوال دادم به شما همچون سخنگوی حزب نهضت اسلامی تاجیکستان سوال میدیم ببینید حزب نهضت اسلامی تاجیکستان وقتی که در تاجیکستان رسما فعالیت میکرد دومین حزب مقتدری تاجیکستان بود و حالا درباره حزب نهضت اسلامی تاجیکستان اکای علیم یک سخن گفتن که یک حزب نسبتا شکل گرفته همچون یک حزب همین حزب نهضت اسلامی تاجیکستان بود و این را بسیاری ها اعتراف میکنند و حالا هم حزب نهضت اسلامی تاجیکستان با وجود اون که اینقدر سرکوب شد اینقدر از جانب حکومت ضربه ها خورد حالا هم بودن هستی خودش را حفظ کرده است بسیار درست اما ببینید این خیلی گپ هایم وجود دارد که مثلا در تاجیکستان میگفتن که همه شما نباشد یعنی حزب نهضت اسلامی تاجیکستان نباشد دین اینقدر مسلمان ها اینقدر ضربه نمیخورند همین حکومت بر ضد دینداران اینقدر مبارزه نمیبرد همین شما نباشید آزادی به دین میبیاید حالا در غریبی هستیم در پناهندگی هستیم و در مهاجرت هستیم یک قشر معین هستن میگن که همین حزب هست که حالا در تاجیکستان مثلا این گپ ها حالا انا 6 سال شد حزب نیست حالا هم اون مبارزه ها بر ضد دین وجود دارد بر ضد دینداران وجود دارد بر ضد مسجد وجود دارد از بین رفت و حالا در مهاجرت هم اکنون در مهاجرت اومده این گپ ها پیدا شده است که مثلا همین ها هستند که مثلا در تاجیکستان دیگر گونی نمیشود چی نمیشود و متحدی به میان نمیباید و هکذا این بسیار گفتمان ها در شبکه های اجتماعی هم در این باره هست شما همچون سخنگوی حزب نهضت اسلامی تاجیکستان به این فکر به این اندیشه ها به این گفته ها چی واکنش دارید
خب ببینید شوکت جان، ما یک واقعیت را در نظر بگیریم. اگر امروز همه میدونیم که به یک گونه یک مبارزه عمومی جهانی تقریبا علیه اسلام سیاسی شروع شده است و ادامه دارد. ولی بعضی ها امروز میگن که مثلا اگر نهضت اسلامی یک وحدت در صف مخالفین به وجود بیاید، ولی من واقعا ما شخصا خودم با چنین افراد، با چنین مردمی که چنین اندیشه دارن بحث کردم و شیشتم صحبت کردم. من واقعا به این نظرم، من فکر میکنم که اگر واقعا شما فکر میکنن، این دوستان ما فکر میکنن که نهضت اسلامی تاجیکستان مانع هست در یک به وجود آمدن شکل گرفتن یک ائتلاف، دشوار نیست. شما ببینید اگر یک نیروی سالم و واقعا هم سازنده که غیر نهضت اسلامی تاجیکستان باشد در این جامعه شکل بگیرد، بیاید خودش سازماندهی کند و اون وقت بگذار در کنار بدون حزب نهضت اسلامی تاجیکستان باشد، شکل بگیرد و نشان بدهد که واقعا برای جامعه دلش برای ملت، برای کشور میسوزد و برای آزادی و عدالت این کشور تلاش میکند. شما مطمئن باشید که همین نهضتی ها دوباره میروند دنبال اون سازمان و با اون میپیوندند. ولی یک این مغرضانه هم مینماید اینجای سخن که شما یک چیز رو سازمان نداده، تشکیل نکرده، یک چیزی بوده رو میخواید از بین ببرید. حالا شما فکر کنید که با وجود این مشکلاتی که نهضت اسلامی تاجیکستان دارد، آمده است امروز در مقابل، در مبارزه هست برای آزادی، برای آبادی و برای دنیای سیاسی تلاش میکند، فعالیت میکند. خب حالا اگر این دوستان میخواهند که این نهضت نباشد، شما تصور کنید که نهضت نیست امروز، چی میشود؟ اگر یک نیروی سالم وجود دارد و میتواند یک کاری را پیش برده، اون در برای نهضت میتواند در کنار نهضت بیاید، برنامه بهتری از نهضت پیشنهاد کند، بیاید نمیدونم فعالیت بهتری انجام دهد، یک چیزایی را بیاید نشان بدهد، پیشنهاد کند در جامعه. مطمئن طرفداران و جانبداران نهضت هم میتوانند به اون گروه بپیوندند، اونها را حمایت کنند و در کنار اونها قرار بگیرند. جایگاه نهضت به این هم چیز میشه. شاید که خودی نهضت به این خلاصه بیاید که با چنین گروهی سالم و سازنده با وجود آمده است، با اون بهتر میتوان به نتیجه رسید. بیاید امروز ما مقصد شاید فعالیت خودمون قطع کنیم مثلا، شاید، ولی در حالتی که یک چنین چیزی وجود ندارد و ما در تخیلمون میگیم که یک چیزی شاید که شاید بر اساس همین بر اساس حدس و گمان که آیا میشود یا نمیشود، ما بیایم یک چیزی بوده، یک سازمان و تنظیم و یک حرکتی موجود بوده رو از بین ببریم، اصلا این منطقی نیست، اصلا این غیر منطقی است. ولی یک چیزی را در کنار این بیارن، بسازن، درست انجام بدهند، یک ساختاری درسته و طبیعی است که میتواند اون جایگاه خودش پیدا کند. حتی نیاز به این نیست که نهضت بیاید فعالیتش قطع کند یا دیگر کند. همین من یک مثال برای شما دارم شوکت جان. شما یادتون هست که وقتی که گروه 24 اولین روزهای تأسیس یابیش بود و عمر علی قواتوف خدا رحمتشان کند خیلی فعال بودند و تلاش میکردن، مردم رو دعوت میکردن. خیلی از جوانهای ما، جوانهای نهضتی با اون گروه پیوسته بودند، الکی با گروه با همراه شده بودند با عمر علی قواتوف و از ما دیگر حتی ما را گوش نمیکردن. یک واقعیت بود و رفته بودن دنبال رحمتی عمر علی قواتوف و میخواستن که با اون بپیوندن و با همگامتر همراهتر بدن. ولی امروز یا بعضی ها میخواهند که نه فعالیت داشته باشند، نه چیزی دیگری، نه کاری انجام بدهند، ولی یک چیزی را که وجود دارد این از بین ببرند و این اصلا غیر منطقی است. اگر اونها میتوانند مثل رحمتی قواتوف بیایند فعال شوند و یک سازمانی رو طراحی کنند به اون شکل، به همون شکل بهتر، به همون شکل فراگیرتر، محدود نباشد،
و مطمئن باشد که دیگر میتواند جایگاه خودش پیدا کند، مردم دنبالش میروند و یک پیدا میکنند. ولی این یک بهانه بیش نیست که امروز میخواهند این چیز رو از بین ببرند، یک سازمان موجود بوده رو از بین ببرند تا شاید که بعدا یک سازمان دیگری بهتر از این به وجود بیاید که حالا معلوم نیست که اون سازمان بعدا شکل میگیرد یا نمیگیرد. بله درست است. فکر شما چی است محمد رجب؟ زنده باشی شوکت جان، بسیار نکته های مهم از ذکر کردن که بابا جان. اینجا یک نکته خواستم ذکر کنم که پیش از ملت شدن یا پیش از این ملت از مثلا همین تفریقه و چی بیرون آوردن به یک اتحاد رسوندن، باید ما چند قالب ها رو بشکنیم. امروزی که ملت سرجم شد، اتحاد شد، حمزه یعنی نبیره رئیس حزب نهضت اسلامی تاجیکستان رو آزاد کردیم. یا که همون روزی که ملت آزاد شد، فاطمه رو از دست این رژیم آزاد کردیم، شرافالدین رو ملت سرجم شد و او خیرالله میرشریپوف بود یک ژورنالیست، اون چی کردیم. یا که مثلا مجبور کردیم رحمان فکی نرخ سیم کارت و اینترنت پایان برد. ببینید وقتی اصلا این حکومت هم عادت کرده است که پرونده خری و پرونده فروشی کند. مثلا چه خیل وقتی که قضیه دایتون باشد، قضیه تبلیغی ها یا که پرونده تبلیغی ها بود، دیگر قشری مسلمان ها یا دیگر قشری جامعه تاجیکستان به هر نوعی خاموشی اختیار کردن. یا که قضیه مثلا اخیرا با سلفی که تبلیغی ها یگان فعالیت سیاسی نداشتند، اصلا هیچ مثلا هیچ فعالیت سیاسی ندارن، مثلا جماعت تبلیغی یا جماعت سلفی. و اخیرا ما دیدیم که مثلا نهضت اسلامی ها منع کردن، در این سال 2018 19 اخوانی ها را منع کردن. ببینید دائما این رژیم ها یا که همین رژیم رحمانوف حرکت میکند که قضیه ها را جدا حل کند. ما اینجا چند مثال آوردم که همون روزی که ملت 1% اتحاد شد، 1% بگیریم که جمع شد، چیکارهایی را انجام دادن. و در ببینید مثلا قضیه عزت امان کرامت شریپوف، مثلا اعضاهای گروه 24 منی محمود جان رحمت زاده یا که شهابالدین بدالوف یا که مثلا دوملو نعیم جان، قبلا بگیریم اگر محمد رضی اسکندروف، مثلا دوملو سید قیام الدین غازی، ببینید دائما حرکت کرد است که گوید که او قضیه عزت امان به شما ربط ندارد یا که قضیه کرامت شریف به شما ربط ندارد. ملت انا میخل مثلا میشکنن یا که انا میخل اتحاد از بین میبرند. باید که ما از اول یک ذره تنازل نمیکردیم، یک ذره خاموش نشستیم. یک قصه معروف و مشهور است، اونایی که با زبان عربی آشنا هستند، یک قصه هست که میگه 3 گاو بودن، گاوی نر است گاوی ماده است اون معلوم نیست. 3 گاو بودن، میگه شیر آمد گفت که مثلا 3 رنگ بودن، یکیش سفید بود، یکیش سیاه بود، یکیش مثلا خاکستر رنگ بود. و رنگ همون شیر هم مثلا بر رنگ یکیش مثلا شاید مانند بود، زرد بود. گفت خیلی این بر رنگ من قریب است، این با فکر و اندیشه من قریب است، اینم کمتر قریب است. او گاوی که رنگ سیاه داشت گفت چرا تو اینجا یک چیز زیادی هستی؟ گفت برای چی رنگ سیاه است؟ گفت پرید، میگفت همون گاوی سیاه خورد. این دو گاوی که بودن در قوا و قدرت داشتن خاموش ایستادن، طرفگیری جبهه‌گیری نکردن، برای که همون 2-3 سخن خوبی که شعر زد، البته این یک قصه تمثیلی هست. بعدا آمد اون گاوی سفید، اونم گفت که برای چی؟ گفت این گاوی که زرد هست رنگ من مانند است. گفت و تعریف توصیفش کرد. این گاوی سفید هم پرید خورد و شکار کرد. در اخیر میگه خواست که هم گاوی زرد هم شکار کند خورد. اون گاو میگه گریه کرد. بگو برای چی گریه کردی؟ من بار اول گفت میگه همون باری اولی که یک دوست و برادر من خوردی، همون نفر اول خوردی، همون وقت الکی ما خورده شده بودیم. یعنی ببینید این قضیه های ملت تاجیک، قضیه هایی که کمبودی هایی که ما داریم، ملت مخالفین حکومت، عیناً مانند همین است. یک سال مثلا یک ماه یک قضیه رو
خاموش میکنند. حزب حرکت باشد، یگان سامانه رسانه‌ای باشد، یگان شخصیتی باشد مثلا مثل عزت امان کرامت شریفov، این برادرای بسیار مثلا رسانه ها پیشتر مثلا رسانه ها هر چیزی باشد حرکت میکند که شما با آن قضیه دخالت نکنید. او قضیه قلبی است، او قضیه دزدیده. ببینید کارشان همین پرونده خری، پرونده فروشی. حتی نفرای نزدیک به همین بزرگایی که نام بردیم همونها میبرن پیش کامera یا پیش مجبور تهدید میکنن که شما گویید به همون نفرایی که آزاداندیش هستند یا که آواز بلند میکنن یا از حق و حقوق این ملت دفاع میکنن، گویید از قضیه ما سوء استفاده نکنن، قضیه ما را سیاسی نکنن، قضیه ما را مثلا هنگامه نکنن. آخر این حکومت، این دولت، این ملت از همه مقدسات ما را پایمال کرد. من کی سیاسی نکنم شد، کی حسن استفاده نکنم. این حکومت هم از دموکراسی سوء استفاده کرد، هم از اسلام. من این مسلمان تاجیک حق ندارم که از دموکراسی و اسلام حسن استفاده کنم. ما تا حاضر حسن استفاده کردیم از دموکراسی و از اسلام و در آینده هم انشاءالله اگر زنده باشیم، اگر عمر باشد، انشاءالله حسن استفاده خواهیم کرد. زنده باشید، سلامت باشید. اینجا استاد هستم با صحبت کنم. تشکر به شما. حالا استاد محمد سعید رضایی وارد شدند. الو، ما رو میشنوید؟ الو، استاد محمد سعید رضایی هستید همینجا؟ تا پیدا شدن استاد محمد سعید رضایی، استاد علیم به فکرم خیلی الهامتان آمده است، چیزی گفتنی هستید به فکرم؟ صدا نیست؟ آمد بفرمایید. میگم گفته‌های محمد رجب خیلی معقولم اومد. از اونی که گفتند که خب ما را از هم جدا کرده، یک از هم ما را جدا میکنند و ما را چی میکنند؟ یعنی یک نفر بازداشت میکنند، میگن که این قلاب است شما داخل نشوید، دیگرش نزدی است شما داخل نشوید، دیگرش نمیدانم 24 است اکستریمیست است شما داخل نشوید. و ما هم این بازی رو قبول کردیم تا حدی، ما خودمان این بازیشون رو قبول کردیم. شما اینجا بوده ها شاید بعضیتان درک دارید که در بسیار قضیه های انسانی که حتی در بسیار قضیه های انسانی ما آمدیم گفتیم بیاید ما این رو ما خاموشی اختیار کنیم تا دیگران بگویند که اگر ما گویم دیگران نمی. بله. اگر ما پیمانی باشیم، دیگر سیاسی ها باشیم، همین قضیه رو دامن زدیم، دیگران خاموشی اختیار میکنند و این در چارچوب ما میماند و بر ضرر کار میشود و بسیار وقت حالا همین چیز در ما هم روی میتید. بعضی خبرهای مهم به ما آمده میرسد، بعضی خبرهای مهم با ما آمده میرسد، میدونیم که همین خبر از ما رود، اینقدر خوب پیگیری نمیشود. انتظار میشویم که دیگر رسانه ها این نسبتا پیگیری کنند تا اینکه این رو مردم جدی بگیرند. ما به این بازی داده شدیم و بله دیروز با یک برادر در این مسئله بحث کردیم. گفتم که خب ببینید همین برادرانی که خود را روشن فکر میگویند می آیند و فرض کردیم همین خانه استاد صدرالدین عینی باشد، یگان قضیه دیگر باشد، مادامی که او را پیمان ملی، رهبر پیمان ملی، دیگر فعالان پیمان ملی یا دیگر چهره های سیاسی او را
موقعشان را در اون موضوع ابراز داشتن، دیگر برادران روشنفکر ما از اون کنار جویی میکنند که نشود که اونها را به ما ربط بدهند، نشود که اونها با ما خود را سیاه کنند و ما خودمان به این بازی داده میشویم. و من به این برادر گفتم که برادر، من تحقیر شدم نسبت امین کاری که نسبت خانه استاد صدرالدین عینی کرده استادن. من همچون یک تاجیک خود را حقیر می شمارم در مقابل امین تصمیمی که تصمیم ضد انسانی، ضد ملی، ضد مردمی این مقامات خود را حقیر می شمارم و من مگرم واکنش کنم، نه وابسته از اون که من در یگان گروه هستم یا نه، من یک انسان هستم. بگذار تاجیک نباشم، شما مرا تاجیک نگویید، لیکن یک انسان هستم. او گرجی هم می بودم اون صدرالدین عینی، من موقعم رو می گفتم در یگان جا که این در مورد فرض کردیم واقعی که در روسیه می شود، در دیگر در اوکراین می شود، من همچون یک انسان موقعم رو ابراز می دارم. شما چرا ما را به خاطر اون که خانه استاد عینی خراب نشود شما ما را گفته استادید که نه، پیمان ملی در این باره دهن اوی نکند، گپ نزند، که اگر شما گپ زدید ما گپ نمیزنیم. و ما هم همین قاعده رو قبول کردیم و اون چیزی که برادر محمد رجب گفتن بسیار بسیار مرا چی کرد، احساساتی کرد. و اون سوالی که با بابا جان دادید این هم در مورد آنه که حزب نهضت اسلام خلل میرسونه برای خوب یک مبارزه، یک وارد شدن دیگرها به مبارزه، که این گفته احمقی بیش نیست. من خودم هنوز در داخل تاجیکستان بودن نهضت اسلام من بسیار مخالف این حزب بودم، نه به خاطر اون که این حزب مخالف حکومت بود، بلکه به خاطر اون که این حزب مخالف حکومت نبود. به آن حدی که من میخواستم. بله بله میفهمید؟ مخالفتش به حکومت قانع کننده نبود. بله برای من قانع کننده نبود، لیکن باید از عدالت همینجا یک لحظه. حالا درست است، من به این حرف شما طرفدارم، اما شما خودتان چند پیش گفتید که همین یگان نفر باشد که بغیر خودش، حالا خودتان را مثال آوردید، شما گفتید که من اینجا اگر معاونی رئیس پیمان ملی تاجیکستان نمی بودم و گفتید که مثلا ریاست حزب سوسیال دموکرات تاجیکستان نمی بودم و یک خودم می بودم، بسیار مسئولیت نمی داشتم، مسئولیت جمعیت را نمی داشتم، بسیار گپ‌های بی‌مسئولیتانه، بسیار مسئولیت نداشتگی گپ را بسیار میزدم و میتونستم این گپ ها رو بزنم که مسئولیت نداشته باشد. شما فکر نمی کنید که حزب نهضت اسلامی تاجیکستان در آن زمانی که در تاجیکستان بود بیشتر از همه احزاب مخالف مسئولیت شناسی میکرد؟ اینم من میترسم که همین مسئولیت شناسی منم ازت زیاد نشد. تشکر. برای همین لیکن این عدالت را باید ما اعتراف کنیم. اون برادرایی که امروز سنگ ملامت سوی نهضت اسلام میزنند، من با برآمدنم از تاجیکستان، با برآمدن یکم حزب نهضت اسلام، با زندانی شدن حزب نهضت اسلام، من دیگر یگان
یگان شانس برای مبارزه سیاسی، مبارزه اجتماعی رو ندیدم. ببینید با بودن نهضت اسلام در تاجیکستان ما دیگرها نسبتاً آزاد بوده. منظورم رو درک کرده؟ یعنی با بودن مخالفین در چهره نهضت اسلام، دیگر احزاب سیاسی دیگر احزاب سیاسی، دیگر نمایندگان جامعه مدنی و همین روزنامه‌نگارانه که امروز به سینه خود میزنند که ما قهرمان بودیم، قهرمانیتان محض به خاطر وجود نهضت اسلام در تاجیکستان بود. بفهمید؟ یعنی تا آن لحظه که نهضت اسلام در تاجیکستان عرض هستی میکرد، در حالی که من خودم خیلی مخالف و خیلی منقد این حزب بودم که اینها بسیار بعضی برادرها عذرم میگن که به صبر و تحمل بسیار چی کردن، عذاب گذراندن، لیکن ناوابسته از این وجود این حزب باعث بود که چند رسانه خبری و چند ژورنالیست خیلی با جرأت‌تر بودن تا آن دمی که کبیری و کدام یک نفر دو نفر نهضتی در پارلمان وکیل هستند، من ژورنالیست را البته که اینقدر فشار و اینقدر از جمهوری پیش نمی کنند، از وطن نمی رانند و من سوسیال دموکرات هم تا همون لحظه در مبارزه، یعنی اگر شریک هم شاید نبوده باشیم که در بسیار موارد شریک هم بودیم، اگر شریک هم نمی بودیم یک نوع وجود اونها برای ما یک سپر بود و این را این برادرها اعتراف ندارند. یعنی اگر امضای سازشنامه در سال 99 نمی شد، مخالفین با داخل تاجیکستان وارد نمی شدند، مردم مطمئن نمی شد که من بعد فعالیت سیاسی، فعالیت جمعیتی، فعالیت حقوق بشری آزاد می شود، باور کنید که همین قدر اعضا نهضت اسلام نمی داشت. یعنی اکثریت اون 40,000 که شما میگویید اونا مطمئن بودن که دیگر به ما فشار نمی شود، دیگر ما رو به خاطر حزبیت امان زندانی نمی کنند. دیگر من میشناختم نهضتی های بدخشان را که اونها اگر میدونستند که این پیامد سنگین خواهد داشت اصلا اعضای نهضت اسلام نمی شدند و زیاد اعضای تشکیلات های جمعیتی و دیگر را میشناسم که اگر میدونستند که عاقبت کار بعد سال 2015 میرسد شاید به همین کسب روزنامه نگاری دست نمیزدند، اون گستاخی که امروز بعضی برادرها در امریکا ششته گستاخی میکنند و دشنام و گپای قبیح نسبت ما میزنند، اگر باور کنید اگر اما مخالفین با شمول نهضت اسلام در تاجیکستان وجود نمی داشتند، اینها جرأت گفتن نمی داشتند در تاجیکستان. امروز که جرأت نام یتیم و گرفتن ندارند، نام نمیدانم کدامش گرفتن ندارند و با این گستاخی من و شما را دشنام میکنند، اینها باور کنید که در آن روز و ساعت اگر نهضت اسلام با همون ضعفی که من میگم، با همون ضعفی که نشان داده بودن، با همان هم در تاجیکستان نمی بودن، این برادرها چنین
قهرمان نمیشن. درست. حالا ببینید ما درباره متحدی گپ بزنیم، اما در رفت صحبتمان اینهای آنها فدا میدهد. کی ما به گونه کار میبریم، به گونه رفتار میکنیم، یک برنامه ریزی میکنیم که همین اینها و آنها گفتنها بس میشود و ما گفتنها به میان میبیاید. حالا ببینید شما معاون پیمان ملی تاجیکستان در نشست سالانه‌اش برنامه‌اش رو معرفی کرد. در همین برنامه پیمان ملی تاجیکستان برای متحدی ملت چی گفته های وجود دارد که همین اینهای گفتنها بس شود و ما گفتنها به میان بیاید؟ خب ما دیگر به واقعیت تن دادیم. امروز در رسانه در رادیو آزادی شما شاهد شدید که برادران فعال در مسکو رو با اتهامی تماس، یعنی علاقه داشتنشون با پیمان ملی تاجیکستان اتهام بستند و میخواهند که همین اتهام یک چیز جنایی محسوب شود و ما تا اون دمی که همین همین بریر رو، همین صد رو نگذاریم، ما مجبور هستیم دیگر که با آن نفران کار کنیم که آنها با ما در برنامه یعنی از سر قدرت دور کردن این رژیم خودکامه اقلا ضد نباشند، حداقل با ما با دشمن خود دشمنی نکنند. بله. با همین ها ما حالا ببینید بیاید همین کلمه دشمنی را از بین ببریم، همین کلمه دشمنی را نگیریم. حالا ما در تاجیکستان دشمن نه، فقط رقیب سیاسی داریم. نه همین رژیم جنایت پیشه که سر قدرت است بجز دشمن دیگر یگان خائن و دشمن دیگر یگان تعریف ندارد. اگر همین رو دیگر گروه ها اعتراف نکنن، با این گروه با این شخصیت ها اصلا سخن کردن برای یک مخالف، یعنی این رژیم نه رقیبی سیاسی است بلکه دشمن است، دشمن ملت و خائن ملت. واقعا این دشمن ملت را یگانه را این دشمن را از سر را دور کردن. یک حکومت مردمی باید روی کار بیاید. اگر ما همین اعتراف را جرأت نکنیم، همین را اعتراف کردن جرأت نداشته باشه، ما نمیتوانیم با هم در یک سنگر باشیم. در بین ما اگر نفر یا گروهی باشد که آماده به سازش با این رژیم باشد، این بدتر از آن است که امروز. یعنی پیمان ملی تاجیکستان یگان برنامه، حالا ما درباره متحد و اتحاد شوی صحبت کرده شده، یعنی پیمان ملی تاجیکستان یگان برنامه سازش با حکومت تاجیکستان را ندارد. حکومت تاجیکستان این وسیع است، رژیم رحمانوف این دیگر است. یعنی با رژیم در حکومت تاجیکستان فرض کردیم تا چند روز پیش فرض کردیم، شاید مثال یکی از چهره‌های حکومت تاجیکستان مثال میگیریم که امروز در قید حیات نیست، با او خطر نیست،
اونایی که در قید حیاتن نامشان نمیگیریم چون برای اونا خطر ایجاد میکند جانبداری ما. لیکن فرض کردیم اسدالله غلام مثال بهترین انسان، بهترین، اگر من می اومدم سر قدرت اسدالله غلاموف را از آن جایگاهی که داشتن بالاتر مقام می دادم در همان حکومتی به سر قدرت آمده نو. و چنین انسان ها در این حکومت هنوزم باقی میمانند. اصلا با شخصیت ها این ربط ندارد. رژیم موجوده، اون نظام موجوده ما داریم، ما این نظام را قبول نداریم، این رژیم را قبول نداریم و این رژیم خائن است. اثبات شد، آخران اثبات شد، امین آخران زمین فروشیشون به زمین تسلیم کنیشون و دیگر امین خانه موزه استاد عینی را هم واقعا تخریب کردنی بودن و امروز دیدن که ملت خست بهانه کردن که اونجا کدام یک بریگادیر عیبدار بوده است که گپ نادرست زده است. در اصل چنین نیت نبوده است. باور کنندنی انکه در تاجیکستان یک بریگادیر میتواند چنین یک تصمیم بگیرد. بله درست. اکای بابا جان چی گفتنی دارید؟ انشالله که من واقعا تشکر میکنم از اکای علیم که واقعیت های بود که من اگر میگفتیم ما یک طرز بود که ما نمیتونستیم گفته. واقعا هم درباره اون چی که بعضی ها درباره نهضت میگفتن یا درباره اون که تکمیل کردن اکای علیم که نهضت واقعا یک سپر بود برای خیلی ها در داخل، ولی اینا اعتراف نمیکنن متاسفانه. ولی آنها میگن که در نوبت خود آنها نیز برای نهضت سپر بودن در رسانه های خود. بله من ما در داخل یک همکاری خوب با جامعه شهروندی داشتیم نهضت اسلامی تاجیکستان و این بدون این امکان نداشت پیش رفتن و یک چیزای نسبیه که در اون مدت به دست آورده بودیم در داخل تاجیکستان، یک آزادی‌های نسبی و یک چیزایی که یعنی جامعه شهروندی وقتی که حزب نهضت اسلامی تاجیکستان در تاجیکستان بود جامعه شهروندی تا حد وجود داشت. بله و یک چیزایی وجود داشت که سازمان‌های بودن مثلا همکاری می‌کردن. بله یا سازمان‌های مثلا در همکاری بود یا مقصد روز با چیزای خبرنگاری خیلی همکاری ها بود، حزب‌های سیاسی بود، همه اینها تاثیر داشتن و اینها همکاری ها وجود داشت. ولی در امروز وقتی که مثلا در نهضت اسلامی تاجیکستان در بیرون قرار دارد و بعضی ها حتی وجود نهضت اسلامی تاجیکستان رو در اینجا فکر میکنن که بر ضرر آنها است، میخوان این از بین برود. حالا ما فقط همین میگیم که واقعا هم ما با فکر این نیستیم که یا کسی رو منع کرده باشیم از تشکیل یک سازمان یا یک گروه یا کسی رو از مبارزه با این حکومت یا رژیم رحمانوف منع کرده باشد نهضت اسلامی تاجیکستان. برعکس ما طرفدار این بودیم، در داخل هم طرفدار میگفتیم، اینه حاضرم میگیم همیشه که یک نیروی قوی دیگر و با یک به اصطلاح با رویکرد جدید، با برنامه جدید، با فکر جدید بیاید روی کار و مبارزه را پیش ببرد. ما آماده ایم که حتی با اونها همکاری کنیم، با اونها شریک بشویم اگر قبول کنند. اگر قبول هم نکنند بگذار ما را در نظر نگیرند، ولی حداقل مبارزه شما بدون ما پیش ببرند. یک سوال دارم من به شما اکای بابا جان، شاید سوال آخرین باشد. حالا شما با این دعوای لیکن ایده هم به این دعوا هستند که این حزب نهضت اسلامی تاجیکستان در تاجیکستان بسته شد و اعضای ریاستش اکثریت و فعالانش اینها هستند که با اروپا آمدند و بعضی از فعالیت‌های سیاسی گروه‌های گوناگون را از بین بردند و آنها را میدانشان را تنگ کردند
و همین ها بودند که میدان آنها تنگ شده، آنها یک تا یک تنها شدند. نه اصلا شما ببینید پیش از نهضت اسلامی تاجیکستان دیگر گروه ها در خارج کشور فعالیت میکردند و ما جای هیچ کس رو تنگ نکردیم. ولی اگر شما تصور کنید یک نیروی سالم، مثلا یک نیروی قوی، شما تصور کنید حزب سوسیال دموکرات یا واقعا هم با وجود اون خطر فشاری که امروز بالایش هست ولی تونسته تا حال خودش حفظ کنه به شکلی، چون یک نیروی قوی است، یک نیروی با برنامه است، با اراده است، نیرو هست، یک نیرو هست، خودش رو حفظ کرده است. حالا شما تصور کنید نهضتی که با این قدر ضربه های شدید خورده از حکومت رحمانوف، با نیروهای زخم خورده، با این قدر به اروپا آمده است، چگونه میتواند یک نیروی قوی را از بین ببرد؟ شما امیر تصور میکنید؟ اگر بخواهد هم، در حالی که نهضت اسلامی تاجیکستان منفعت دار نیست که هیچ گروهی از بین برود. نهضت اسلامی تاجیکستان منفعت دار نیست که همه نیروهای در خارج بوده بیایند در مثلا زیر پرچم نهضت قرار بگیرند. برعکس ما جانبدار آنیم که یک نیروی سالم قوی به وجود بیاید و پرچم مبارزه از دست ما بگیرد، پیش برود و در آینده حتی ما بتونیم با اونها باشیم. واقعا هم حتی امروز هم نهضت به یک گونه سپر شده است برای خیلی ها، برای دیگر سازمان ها، ولی ما طرفدار این هستیم که بعضی یک نیروی سالم پیدا شود، بیاید این پرچم مبارزه را بردارد و اینقدر ما ضربه نخوریم دیگر از حکومت. بعضی سازمان ها و حرکت ها و چیزهای قوی تر از ما باشند. در پهلوی حزب نهضت اسلامی تاجیکستان، در پهلوی پیمان ملی تاجیکستان دیگر احزاب و گروه های قوی باشند، هجوم رقیب هم به این همه احزاب و گروه های مقتدر تقسیم می شود و ضربه را حزب نهضت اسلامی تاجیکستان و هم پیمان ملی تاجیکستان کمتر می‌خورد. بله طبیعی است. بله اگر یک نیروی قوی‌تر یا چند نیروی قوی‌تر در کنار ما باشد، طبیعی است که ضربه تقسیم می شود و ما هم دیگر فقط همه ضربه ها به ما روانه نمی شود و اینا طبیعی است که ما اینا می‌خواهیم، ما جانبدار این هستیم و هر نیروی سالم و چی میگن سالم فکر اصلا همین چیزا فکر میکند و میخواهد این را و حکومت هم این درک میکند. برای همین از طریق یک شخصیت های، حالا نمیدونم شاید آگاهانه یا ناآگاهانه، میخواهد که انا همین یک نیروهایی که امروز کم و بیش وجود دارند از هر مبارزه میبرند، اینها را به جان هم باندازند و یا اینکه حداقل به یک راههای مثل همون شما میگید با گویا که نهضت پیش راهی بعضی ها رو میگیرد، میخوان حتی همین هم از بین ببرن و از صف مبارزه خارج کنن. در اصل همین خیلی فهمیده میشه متاسفانه. ولی در اصل در واقع اگر بگیریم، شما درست نگاه کنیم، من فکر میکنم که بدنی یک نیروی سالم دیگر نه تنها به ضرر نهضت نیست، بلکه به نفع نهضت است، به نفع پیمان ملی است، به نفع گروه 24 است، به نفع تمام نیروها است و ما واقعا من اینو میگم که ما جانبدار این هستیم. درست. تشکر به هر دویتان. سلامت باشید. سلامت باشید هر دویتان. تشکر که وقت پرقیمتی خود را صرف کرده در برنامه ما شرکت کردید. حالا هر چیزی را آغازش هست و انجامش هست و برنامه ما هم در حالت انجامیابی است. فقط اینجا 2 نفر با امید وارد شدگی هستند که در برنامه سخنرانی کنند، اینها را بالا کنید. پیش از شما من یک زنگ از واتساپ قبول میکنم و حتما گفته های شما را میشنویم. سعدالله و بی همراه شوید. اول زنگ از واتساپ، بعد با شما. الو، زنگ واتساپ. الو، سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خوش آمدید شما نازه تینگی سلامتتون خوب باشید. ما میخواستم که برای شیرزمانوف گپ. الو، صدایتان آقای شوکت ما میخواستم قطعی همین علیم شیرزمان اگر امکانیتتون باشد چرا گپی. برادر عزیز، ما با ایشان خیر خوش کردیم و نوبت رو به شما دادیم.
همینجا یک تاکید کردن که باید سرجمی باشد در جامعه ما، باید یک جایه باشیم در سر همین آدم در بدخشان زندگی میکرد، یک الکشی به معنی بود که دولت ملت باید یگان فایده نرسید به دولت ملت، حتی دو اویله خودش گپ شد گوش نمیکنه. امروز خلق فریب میکنه ما یک جای میشیم، ای به سوادش دیگه پیش بردن نمیتونه یگان جامعه را. او یک الکش بود. شما چطور تا برنامه پیشو میتین؟ کارتون فقط تخلف کوریه. برنامه در پیوسته ما کسی صحبت کنیم. برای چی دروغ میگن؟ برای چی یک برنامه اساس راست دروغ دولت سیو کرده میگردن؟ یگان کاری سوز نداره شما. بسیار خوب. همین قدر گفتنی دارید؟ نه من بسیار گفتنی دارم. مالش گپ زنید برادر عزیز. دوام کید بعد من فکرام رو میگم. شما بعد چی رو میگین؟ چه دروغ برنامه میکنین؟ برنامه دروغ تحریزی میکنین؟ مثلا چی دروغ؟ یگون نفری که میخواد حقیقت به شما بگد، سیمای ظاهری اصلی شما را بگد، شما را در برنامه قبول نمیکنین. فقط همون دسته نهضتی حالا برادر عزیز بیاید برادر عزیز، شما توسط استریمیارد سلکه لینک برنامه ما که در زیر نوار گذاشته شده است وارد شوید با سیمای خودتان. سیمایتان وقتی که شما سیمای ما را آشکار کردن میخواهید بیاید آشکار با سیمای خودتان وارد شوید، ما شما را ببینیم. اول سوال من را جواب بدید. برادر عزیز همینجا من شما رو میدارم. برادر عزیز همینجا شما برادر عزیز خواهش میکنم. من گرچه که شما با تاخیر سخن کردید، گفتم که سخناتان را دوام دهید، لیکن شما گفتید که سیمای دروغ ما را آشکار کردنی هستید بدون سیمایتان. این نامردگی است برادر عزیز. بیایید من با سیمایم اینجا هستم، شما توسط سلکه استریمیارد وارد شوید اینجا، وارد شوید برادر عزیز اینجا، وارد شوید با سیمایتان. من به شما سخن میدم تا این خطش کنید. جرأتی با سیمای خودت حرف زدن را نداری و میگویی که سیمای دروغ مرا میخواهی آشکار کنی. تو چگونه بی سیما بی حیثیت میبرایی و سیمای دروغ مرا آشکار میکنی؟ مگر این دروغ تو نیستی که سیما نداری، حیثیت نداری، نامت چی است، فامیلیت چی است نمیدونی؟ در پایانی که نوار که مرا نشان داده ایستاده است، نامم نوشته شده است شوکتی محمد. در پایان سیمایی که علیم شیرزمان فرا نشان داده میشد، علیم نوشته ماندگی است. علیم یک شخصی تو چی میگویی نمیگویی؟ ملت میدوند که علیم یک شخص شناخته کشور بود، آموزگار بود، تحصیل دیده است، تحصیلات عالی دارد. برادر حالا قدری علیم شیرزمان فهمیش داری نداری، اینجا خودت را معین کردی. حالا اینجا ملت مردم میگه من تو را تماشا کرده ایستاده است، طرز گفتاری علیمی که گپ زد گوش میکند، طرز گفتاری تو را گوش میکند و بها را ملت میدهد. تو باشی چی؟ تو به یک نفر بها دادن را مان برادر عزیز. بسیار خوب، تو همین علیم را نمیخواهی؟ بسیار خوب، یک الکش بود یا کسی دیگر بود، بسیار خوب. تو بیا یک پیشنهادت را برای اینجا گفتمان ها درباره از تفریقه دست کشیدن رفته ایستاده است و به هم آمده ایستاده است و در همین گفتارهای تو چی نشانه هایی از باطلاق تفریقه کشیدن مردم به سوی متحدی است؟ برادر به انصاف بیا. وقتی که تو گپ زدی من گفتم که با دوام بدهی، من تو را پرسیدم، گپت را گوش کردم، حتی با تحقیر بود، ولی تو چی میگویی؟ میگویی که من میخوام سیمای دروغ شما را آشکار کنم. تو به سیما میبرایی، نه نامت تعیین است، نه حیثیتت معلوم است، یک شخص بی حیثیت میبرایی سیمای دروغ. من با سیمای خودم من با نام خودم برآمدگی هستم برادر عزیز. حرفای مرا ملت با نام خودم میشنود. سلامت باشی، به انصاف بیا. حالا سعدالله بفرمایید. خب سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. حاضرین گرامی، موضوع تفریقه
برادر علیم جون خیلی گپی با موارد زد، گپی وقت ساعتش بوده الله خواسته گفت، مقصد گفت که ما اگر گفتیم ما اگر کارگر حزب نهضت هم بودم، مقصد ما مسئولیت دار هم بودم، ما اینجا دیگه خیلی میزدم. هم خیلی بوده که شفقت مسئولیت این نفر کارگر حزب نهضت نیست. چیه تا چی اگر من حتی مخالف حزب نهضت بودم. این نفر نه اکا شفقت معاون پیمان ملی تاجیکستان است. خیلی معاون پیمان ملی تاجیکستان. گپ گفت که ما گپ دیگه میزدم و پوچه ما کرپنج دو درست کردم. این هم حاضر میبرون برادرای مخالف، کدام برادرای مرا کامش درست میفهمه کارش میفهمه، برادرانی مخالفی که حاضر برآمده گپ زده است ما سخن میکنم. اینا ما برآمدم سخن کردم، ما مسئولیت دار نیستم، ما مسئولیت نیست نکردم که ما یک مهاجر و ما هیچ کنستم، ما یک مهاجر ما بنده خدا، ما برآمدم همینجا مسئولیت نیست کردم، مسئولیت ایمانیم برآمده گپ زدنیم که باید تفریقه بین مخالفات در حالی پیش پودا چنگ شده است، چیز تقسیم نشده است. اخی ما با زبان خودم بگم چیز تقسیم نشده است، با فهمش خودم که پیش پودا چنگ شده است. یا چه فهمیم و برادر قیومزاد گفت که ما را جدا کردن، ما سعی مقصد بیام ما با خود جوان همین قدر از دیگران فهمیدگیم که از آدمایی که مقصد گپ زدگان درباره همین جنگا، همین جنگی سال 92 جنگی مسلمان کشی بود و این حزب نهضت اسلامی دیگر چند گروهی که تشکیل شد یا برای محافظت برادران مسلمان تشکیل شدن، برادران مسلمان که سرجم شدنی بودند در این گروه مقصد داخل میشدند و پشتی بر زن خواهر مسلمان خودشان میگرفتند که بر ناموسشان تجاوز نشود. و ما این گپایی که از مرا مجبور کرده ما داد زنم از حسیات ما یگان پوچه درازی از پوچه ما کوپا ما یگان که دراز نکردم، برای که مرا مسئولیت است کردم. من اومدم، من در اروپا در این جمعه بر اومدم اینجا گپ زده استم، مرا مسئولیت ایمانی ما است کردم که بر اومدم گپ زده استم و ما را جدا کردن سر برادر قیومزاد، ما را هیچ که جدا نکرده، ما از خطی کشیده خداوند بر اومدیم. حقیقت همین که گفته میشه، ما از خطی کشیده خداوند بر اومدیم و ما پراکنده شدیم و خلقی که ما پشتیبانیش ما با سواد ما بر اومد، ما با علمی که اسلامی داشتیم، مقصد چراغ بودیم، گفته خطو چراغ بودیم. ما وقتی که ما از خط کشیده بر اومدیم ما جدا شدیم، گرفته رفتیم خلقی که نه از دین اسلام نه مقصد ترجمه قرآن یا زندگی نامش نه فهمیده است بود مونده. خلق گناهگار هم هست که مسئولیت ایمانی خودشه، مسئولیت اسلامی خودشه وقتی در کاریده که از سبب کم داشتن معلومات، از سبب کم داشتن نفهمی ندونه چیکار کنه، خلق هم خب کنه. تشکر برادر عزیز. هرچند من به بعضی از گفته های شما مخالف هستم، طرفدار نیستم. گپ زنه نکن، گپ زنه برادر عزیز خواهش میکنم اینجا نمیگویم و نفرانی که اینجا سخن کردند و شما نام بابا جان قیومزاد را گرفتید، اون که سخنگوی حزب نهضت اسلامی تاجیکستان بودند و امیدوارم که این سخنرانی شما را گوش بکنند و همچون یک افکار جامعه نسبت همین حرکت، نسبت همین حزب این را قبول میکنند و در آینده در اصلاح خود این اندیشه پیشنهاد مخه یگان چیزی دیگر گفتنی هست برادر؟ بخشش گپ تو نبریدم. یا پیشنهاد دارم جمعیت مسلمانان تاجیک یک گروه اگر همه که یگان چیز اگر تقسیم نشه نمیدونم خیلی چی بگم محمد جوان و ما علم دارم لیکن مسئولیت ایمانی بود. ما برآمدم گفتم مسئولیت ایمانی بود. همین گپای ما که چند عقل گرفت چند قیتونیستون گفته ما برآمدم گفتم. بعدا اگر که خیلی هم ما همچون خلق تاجیک که شما چراغای ما این روشن فکرای ما میخواهیم اگر نشید یک تشوا یا تا مسئولان جمعیت مسلمانان تاجیک شوا پیشنهاد ما
خداوند نگهبان نماشه، خداوند حفظ کنه. کدام برادر کی مرا، کدام برادر مخالف کی مرا خطا فهمیده بخشش، من پام از قربان جدا نکردم. هر کس در اینجا برآمده خدمت خلق خدا ده، باید هیچ کار خودش نکم بدونه، هیچ کار خودش زیاد بدونه. برادر عزیز، اینجا مشکلات در این است که بعضی از گفته های ایشان را شما نادرست درک کرده اید. ایشان به این مقصد هستند که مثلا من خودم تنها باشم، مثلا در عائله بسیار نفرانی هستند که مسئولیت عائله داری دارند و حرفشان را وقتی که مسئولیت عائله داری دارند در عائله حرفشان را طرز وقتی که پدر خانه است طرز حرف میزنه، طرز رفتار میکنه، طرز گفتار دارد که مسئولیتش بر گردنش را احساس کند، همچون سرداری عائله. اگر خودش توقع باشد، تنها باشد، در بین چند نفر دیگر باشد، او دیگر تمام مسئولیتش به خودش است و حرفش را گفته میشنود. این است که شخصانی که تشکیل میکنن، حالا صبر کنید برادر عزیز، شخصانی که حزب تشکیل میکنن، گروه تشکیل میکنن، سازمان تشکیل میکنن و یک شخصی که در یک اداره تشکیل میکند که در ادارهش 10 نفر 12 نفر کارگر دارد، در اینجا مسئولیت آنها را نیز برداشت دارد. و حالا ببینید ما برای چی اینجا یکی از مشکلات متحد نشدن ما این است که ما تنها حرف میزنیم و در حرفمان مسئولیت جمعیت را احساس نمیکنیم. چگونه میشود که این حرف ما باشد، آبروی ما را، عزت ما را، حرمت ما را، احترام ما را واو بلند کند و درست است یک ما را مشهور کند در یک وقتی معین، در یک وقتی محدود، درست است ما را مشهور کند، ترند ببرد و هکذا ها. اما از این شاید از این حرفای ما در منبع شاید ملت ضرر بیند، گرد اطراف ما ضرر بیند. این مسئولیت برادر عزیز، این را ایشان گفتن. تشکر به شما برادر عزیز. بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته به اهل جماعت و اکوی شوکت. بله بفرمایید. مرا میشنوید؟ میشنویم. تشکر. بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته به اهل جماعت. اون کسی که مرا میشنوند در نوبت اول از همگان عذر میپرسم که باری اول است در این برنامه وارد میشوم و سخنرانی کردن میخواهم و چند دید خود را نسبت موضوع شما گفتنی هستم. با اجازه شما بفرمایید. البته پیش از همگان خواهش آن را دارم که از همین حضور ما و شما لحظه برمی آید که ما علاقه یکدیگر را تحقیر میکنیم. اگر ما متحدی خواهیم اول باید که تحمل پرور باشیم و احترام سخن همدیگر را گوش کردن را اقلا گوش کردن را آموزیم که رقیب من یا همصف من چی مقصد و چی مرام دارد با فکر عقیده شخصی من. عذر دیگرم از شما از همگان این است که با نام شخصی خود برآمد نکرده اسلام این بعضی سبب ها دارد و در نوبت آینده ان شاء الله. نظرتون مخالف من است؟ نظر من نسبت بفرمایید برادر عزیز، یکم مشکل نداره. نظر من نسبت موضوع شما من نسبت شما و همه گروه های مخالفین اراده دارم. این شخصیت من و از همگان خواهش میکنم که مرا به گروه چاپلوس ها وارد نکنید. این موقع شخصی من است، نه دولتداری نه سیاست مداری. من یک شخصی عامی هستم، یعنی چه میگویند نی پاپولار من پاپولار نیلیش نیست چلی که رسول برای من هیچ مشکل ندارد. فقط اون برادره که از توسط واتساپ برآمدند و خودشون بدون حیثیت هستند اما میخوان سیمای دروغی ما رو آشکار کنند. من شما را درست میفهمم.
من شما را درست میفهمم، بنابراین از همگان عذر میپرسم با همین سبب. با شما پیشنهاد کردن عذر وای باری اول است من به این استودیو داخل میشوم، بعد کمی در هیجان هستم، از همگان عذر. بعدا نسبت آن ایرادهایی که نسبت گروه های مخالفین دارم، در زمانی که حالا در تمام دنیا، نه تنها در تاجیکستان بحث سیاسی، در تمام دنیا بحث سیاسی ادامه دارد و محاربه یا که جنگی در نوبت اول از در بین حتی دولت های ابوالقدرت، جنگ اول کدام جنگ است؟ جنگ اطلاعاتی. تاجیکستان هم در داخل کشور هم دولت تاجیکستان و هم مخالفین در مبارزه اطلاعاتی، یعنی در جنگ اطلاعاتی به نظر من به نهایت موقعی سست دارند. به نهایت در جنگ اطلاعاتی ما دلیل یکم این اثبات گفته من در جنگ اطلاعاتی بای دادن حکومت دولت تاجیکستان و همچنین مخالفین این قضیه ماه اپریل سرحد جمهوری تاجیکستان و جمهوری قرقیزستان بود. من با قوه‌های مخالفین، با برآمد کنندگان طرفداران مخالفین بسیار احترام بزرگ داشتم، بسیار احترام داشتم. همه برنامه‌های آنها را کوشش میکردم که دریافت نمایم یا تماشا کنم یا گوش کنم، ولی حالت قضیه سرحدی مخالفین ما بگذار که حکومت را تنقید میکردند، چقدر که حکومت را تنقید کنید حکومت ما به این سزاوار است. کمبودی های حکومت جمهوری تاجیکستان اگر به معنای عمومی کرده گویم حکومت تاجیکستان این حکومت مفلس است، مفلس برای اون تاجیکانی که مرا میبخشند اگر کم در سطح سوادشون پستر باشد، در بین تاجیکان معمول کلمه مفلس معمول با بانکروت است. بگذار بفهمند که بانکروت است، هیچ چیز دیگر نه انسانی و نه دینی و نه زمانوی در این حکومت روزه علاقه همه چیز از بین رفته است بغیر از منفعت یگانه شخصی. برای همین در نتیجه برآمدهای مخالفین حکومت تاجیکستان هم در مجموع خلق تاجیکستان جنگ اطلاعاتی را به قرصا بای داد. شما با این راضی هستید یا نه؟ بله من راضیم. راضی باشید. خواهش میکنم که این خطاهای خود را تا اندازه اصلاح نمایید. در جنگ اطلاعاتی نوابسته از حکومت ما باید طرفدار خلق تاجیک باشیم همه وقت، علل خصوص نسبت آن سربازانی که پایلش سرحد را محافظت میکنند. و در اینجا مخالفین بسیار درج میکردن که خلق همه کار را انجام داد و ارتش نه، اما سربازان پایلیش قرقیز را 20 کیلومتر از سرحد دور کردند. شما با این باید که تن دهید، همه من نه شما نه همه خلق تاجیک. دوم ایراد من با علل خصوص با گروه با برآمد کنندگان طرفداران مخالفین از همگان احترامانه خواهش میکنم با تحقیر شما باید نسبت نمایندگان حکومت به نهایت تحمل پرور باید باشید، تحمل پذیر باید باشید نسبت آنها. شما که خود را با آنها برابر میکنید، فرق شما و آنها چی میماند؟ چی میماند؟ فرق آنهایی که تحقیر میکنند شما با تحقیر آنها با تحقیر جواب میگویید. تحمل پروری، انسان پروری و متحدی از همین جا آغاز می شود که هر یکی ما می بینیم که تا کدام در آنجا سطح انسانی تحمل پروری انسان پروری دارد. اگر شما با این گفته های من راضی باشید، گوید که تا اندازه راضی هستید یا پورا راضی هستید، از شما خواهش میکنم با این سوال من جواب بدید.
تشکر به شما برادر عزیز. من کاملا به همه گفته‌هایتان راضی هستم. کاملا. نسبتی میبخشید 2 دقیقه دیگه. 2 دقیقه دیگه. حرفای شما رو نبریده. حالا شما به ما خیلی نصیحت ها کردید که تحمل پذیری بدیم. یگان حرفتان رو نبریده تا آخر گوش کردم. اگر اهمیت داده باشید. من با سلامت باشه رحمت. گفتم که من به همه حرفایتان جانبدار هستم، موافق هستم. فقط به شما یک توصیه دارم برادر عزیز. توصیه من این است که از شما خواهش بکنم برآمدهای ما را در شبکه یوتیوبی پیام تیوی، در همین شبکه یوتیوبی پیام تیوی، در برآمدهای ما را در برنامه دیدگاه و برنامه فردای تاجیکستان در ماه می ایون خواهش میکنم تماشا کنید. و آنجا من هرچند گفتم که به همه گفته های شما راضی هستم، موافق هستم، با ایرادهایی که شما گرفتید من موافق هستم. فقط از شما خواهش میکنم که به برآمدهای ما در شبکه یوتیوبی پیام تیوی که در حفظ شده است، خواهش میکنم برآمدهای ما در ماه می ایونی همین سال را بعد از همان قضیه مرزی تاجیکستان قرقیزستان تماشا کنید حتما و واکنش های ما به این قضیه را تماشا میکنید و من امیدوارم که بعضی از ایرادهایی که به ما گرفتید تغییر میکنه. من به این باوری کامل دارم برادر عزیز. یک چیز دیگر رو علاوه کردنیم با اجازه شما. بفرمایید. نسبتی حزب نهضت اسلام. بفرمایید. البته جامعه به مخالفین پیش رفته و ترقی کرده و بنیاد نیک داشته نمیتواند. ولی متاسفانه حزب نهضت، من با شخصیت های حزب نهضت اسلام با شخصیت ها یگان ارادی ندارم. علل خصوص به محترم کبیری که بسیار سخنهای با آدابانه و بسیار با معنی و با جامعه برخورد میگوید، ولی متاسفانه من این را با اجازه شما با زبان روسی میگویم، этот партия себя дискредитировала в историческом отношении. این با معنای اون که همین اقلا همین نمایندگان همین حزب اقلا باید نام همین حزب را تغییر دهند اقلا، چون که در مفکوره جوانانی که در سالهای جنگ شهروندی 18 ساله 16 ساله بودند و آنها از برخوردهای مقصد و مرامهای دولت‌های ابرقدرت همسایگان ما بخبر بودند. آنها نمیدونند که در این از سیاست تا اندازه دور هستند و از سیاست خبری ندارند. آنها نمیدونند که حزب نهضت اسلام چی مقصد داشت، دیگر حزب‌ها چی مقصد داشتند و به چی رسیدند. ولی نتیجه آن عمل آنها حزب نهضت اسلام این بود که به واسطه ما با وارد جنگ شهروندی گشتیم، به واسطه و دیسکریدیتاسیون خود را اگر به زبان تاجیکی عادی گوییم بدنام کردند. نام آنها بدنام شده است، گرچند که فکر و اندیشه و عقیده آنها جامعه پرور هم باشد ولی نامشون بدنام شده است. حزب نهضت اسلام که گویا که تاجیکستان را به جنگ شهروندی آورده رسانید. شما خودتان به این موافق هستید به این حرف که حزب نهضت اسلامی تاجیکستان به تاجیکستان جنگ شهروندی آورد؟ البته نه. اینجا نه حزب نهضت اسلام نه فرانت خلقی دیگر یگان کس در تاجیکستان جنگ شهروندی به وجود نآورده است. این دولت های ابرقدرت حتی حاضر شاهدای حادثه های آن وقت شاهدان دیگر ملت و مذهب ها پیدا شدند که اثبات میکنند که ما این جنگ را تشکیل کردیم، با زبان خودشان میگویند. ولی افسوس که همه خلق ما این را فهمیده و درک کرده نمیتوانند. نفرین یافت شدند که با زبان خودشان نمایندگان عالی‌رتبه های قوه های مسلح دولت های بنام با ما شریکان استراتژی با زبان خود قائل شدند که ما این جنگ را تشکیل کردیم، ما عراق دادیم، ما کی را به سر قدرت چخل آوردیم. برای این
ولی متاسفانه با فکر شخصی من بدنام یک کس را غیبت میکنند 100 کس به او لعنت میگوید که همین خیل آدم است. در حقیقت فقط او را الله متعال میداند که او چه شخصیت است، ولی که من او را بد گفتم، دیگری بد گفت، سومی بد گفت، در نظر عامه میشود بدنام. درست برادر عزیز، حالا دو نفر دیگر نوبت پیدا ایستادند و وقتی ما هم با آخر رسیده ایستاده است. همگی 6 دقیقه دیگر وقت داریم. از شما معذرت میخوام برای وقتی بسیار را گرفتن، با هیجان صحبت کردم. باری اول بود با شما هم صحبت شدم. شخصا خودم به بعضی از گفته های شما جانبدار نیستم و اندیشه های دیگر نسبت گفته های شما دارم، لیکن گفته های شما که به حزب نهضت اسلامی تاجیکستان بود، به مخالفین به کذا بود، امیدوارم آنها نیز این برنامه ما را تماشا کرده ایستادند و در آینده یا تماشا میکنند و حتما در حیات سیاسیشان و در فعالیت سیاسیشان این گفته های شما را به این نوبت میگیرند. از همگان برای اگر کسی به خاطری کسی رسیده باشم از همگان عذر میپرسم. خودتون را گفتید. باقی در همین خیلی مؤدبانه ملاحظه گفته شود، واکنش باشد، هرچند به اندیشه های ما مغایر باشد، بی‌ملال گوش بکنیم ان شاءالله. یگان مشکل ندارد، بدون تحقیر، بدون حقارت، بدون دشنام. سعید بفرمایید. سلام علیکم اکا. و علیکم السلام و رحمت الله. برآمدم. متاسفانه موضوع دیگر بگو. چه موضوع باشد؟ بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. همین موضوع سویت نیست، همین کار همین میود. چرا دیگر چیزایی در نظر نمیگیرید شما؟ چرا که یک راهی پلکی یک روز میلیون ماشینا مگذره تا خوجند تا دوشنبه، از دوشنبه تا خوجند یک روز ماشینا میگذره، این در نظر نمیگیرید؟ چرا این سیری نمیکشوید؟ پاسپورت زگران پاسپورت زیاده از 6 میلیون شد. یک آدم 1000 سومونی گرفتگی هم چندین قدر صرف کاره می چند این مبلغو کجا میرد؟ چرا این در نظر نمیگیرید؟ گاب نمیزنید. تخصم ماشین از دیگه همسایه دولت ها همین خیلی بلند، چرا این در نظر نمیگیرید؟ زیاده 7 میلیون ماشین های این قدر سمو کجا میرد؟ با چرا دولتیمو پس مونده از دیگر دولت ها همسایه دولت ها پس این در نظر نمیگیرید؟ فقط گپ سوید نیست، همین دیگه کمبودی ندارد، فقط گپوی همین گپوی هم شد روشن گپ زنید تو مردم فهمد اون پولای ما کجا برافت، اینا فهمد که یک این قدر پولا کجا میره. درست برادر عزیز، من با وجود همه گفته های شما را یک به یک نوشته گرفتم. مسئله شناسنامه خارجی، تخصمات ماشین ها، مسئله راه، یک به یک نوشته گرفتم. اما برادر همه شون رو نوشته گرفتم. ایرادتون قبول است برادر؟ شما هم یک دارم. قدر صاحب کارها های، این قدر بازارها های نلاگ میتیاد، این قدر بله برادر عزیز، دکتر و این قدر مکتب دانشگاه های چرا با این دولت برادر عزیز خواهش میکنم، من شما را گپتون را نگفته نبریده گوش کردم. بیایید به من هم حق بدهید که من هم گپ بزنم، بعد اگر یگان گفتنی دیگری داشته باشید باز من خاموش میشم، شما گپ میزنید. میلش ببینید برادر عزیز، من همه گفته های شما را یک به یک نوشته گرفتم. ایرادتون قبول است. به شما نیز یک توصیه میدم برادر عزیز. ما یک سایت داریم، پیام نقطه نت. نویسید در گوگل زنید پیام نقطه نت. کدام موضوع رو میخواهید که درباره آن بدانید که همین ها چی گفتگی هستند، گپ زدگی هستند یا نیستند، یک بار در همون
جستار یعنی پویسکوی که پایگاه اطلاعاتی تحلیلی سیاسی پیام نقطه نت وارد شوید و نویسید همین موضوع دل خواهتان را نویسید درباره سویت برق زگرام پاسپورت و دیگه و این راه همش کدامش نباشد در همون جا کدامش نباشد نوشته گیرید حتما واتساپ رو یک بار رقمش رو همینجا برارید کارمندان تکنیکی به همین واتساپ نویسید که من همین موضوع رو نیافتم من سیلکش رو حتما به واتساپتون گوشل میکنم رقم واتساپتون امانت در من میموند چیزی دیگر یک پیشنهاد دیگر شما لطفاً برادر عزیز به شبکه یوتیوبی پیام تیوی وارد شوید به شبکه یوتیوبی پیام تیوی نویسید در یوتیوب میبراید شبکه یوتیوبی ما در آن وارد شوید و روی خط نوارهای ما رو ببینید همینجا وقتی که وارد شدید به شبکه وقتی که به شبکه یوتیوبی پیام تیوی وارد شدید در همینجا گلاو نمیبراید بعد از آن ویدیو میبراید همین ویدیو رو پخش کنید تمام ویدیوهای ما میبراید در اون باز پلیلیستی هست در پلیلیستی برنامه‌های ما طبقه بندی شدگی هستند وارد شوید اگر شما این ایرادهایی که گفتید درباره این موضوعهایی که شما گفتید ما دوباره سه باری گپ نزده باشیم حتما به واتساپ ما واتساپ رو ببینید در سطر روان رقم واتساپ من رفته ایستاده است این رو نوشته گیرید به واتساپ من نویسید که من فلان موضوع رو نیافتم من حتما به شما یافته میدیم اگر همون برنامه همون موضوع هایی که گفتن نشدگی باشد حتما گفت شما رو اجرا میکنیم درباره‌اش ما کار میبریم تحلیل میبریم تحقیق میبریم و حتما برنامه میکنیم و اگر به فکر شما آن گفته ها کهنه شده باشند از نو برنامه میکنیم راضی هستید برادر عزیز موضوع دیگر بگو راضی هستید من رو میشنوید ما راضی ما همین گفتیم که همین گپو فقط این وای همین گپوی کهنه فقط تکرار پافتور نه برادر عزیز همین پافتور نشود همین که همین خلق چی کامبودی خلق یک سوید نه من به شما خلق یک سوید نبودی بله درست است برادر عزیز واقعا درست میگه برای همین توصیه من کانال یوتیوبی ما شوید و حتما ببینید که در همین باره موضوع هایی که شما گفتگی هستید ما برنامه کردگی هستیم یا نیستیم در پیام تیوی وارد شوید در همین باره گپ هست یا نیست بعد انشالله در واتساپ من ایرادهایتان رو نویسید بگویید که در همین باره چند چیزهای میگفتگی هست اما شما برنامه کردگی نیستید با ما همین خیلی شما برای مردک ها لازم است که بگوید که همین خیلی موضوع ها هست باید شما در این باره گپ زنید من به شما تشکر میکنم برادر عزیز رحمت زنده باشید سلامت باشید یک نفر دیگر دو نفر دیگر موندن بله کی هستیم یک نفر دیگر حق آخرین نفری که امروز السلام علیکم برادر شوکت فرمایید محمد سلام و درود به همه بینندگان من این برادر شنیدم چی گفت این به من میگم همه یک برنامه کردن در کار برای که بیدار شدگی ها یک برنامه عدل نکردن در کار این برنامه ها را برای حال بیدار نشدگی ها حال هم این برنامه ها را دوام دادن در کار برای که حال مردم تاجیک در کانسه بیدار شدگی نیستن اینها اوزه شنیده استن که بسیار سالها شنیده استن اینها برای همون میگن که یک موضوع هر روز یک موضوع آخه این مردم تاجیک همه بیدار نیسته آخه میشه و این تا آخرین مردم تاجیک بیدار نشه و اینها همین برنامه بردن میگیرن هم خیلی نیست برادر شوکت درست است من یک پیشنهاد دارم بفرمایید یک پیشنهاد دارم من میگم همین برادرای مهاجر یک سایت باید باشه که همین برادرایی که مهاجر یکدیگرشون شناسن
қати худошон видеовизов ё ягон ҳамихе барнома шава ки ягон гурӯҳи сиёсӣ набоша, ягон бародарое ки муҳоҷир боша ки ҳамин ҳама дароян гап зананд қати ядригиҳошон шиносанд ядригиҳошона. ин ҳамин азиз ин хел гурӯҳҳо вуҷуд дорад. Ман тақрибан 4-5 моҳ пеш ба як гурӯҳҳои ватсапӣ вуҷуд дорад, телеграмӣ вуҷуд дорад. ин хел гурӯҳҳо вуҷуд дорад, чатҳо вуҷуд дорад ки 200 нафар, 500 нафар, 1000 нафар, 2000 нафар, 3-4 нафар ҳам доранд. ба чанд тояш аъзо будам ва админҳояш аз ман хоҳиш карданд ки вуҷуди шумо дар ҳамин гурӯҳи мо ки шуморо нишон медиҳад дар ҳаминҷо буданатонро камтар аз ҷониби ҳукумат мо нигаронӣ шунидем ки чаро ҳамин хел нафарҳо дар гурӯҳи шумо ҳастанд. ман ба ҳамин хотир аз унҷо хориҷ шудам, лекин шумо метавонед ба ин гурӯҳҳоро ҷустуҷӯ кунед ва ба ин гурӯҳҳо ворид шавед. воқеан манфиатдор аст. дар онҷо ҷои кор пешниҳод мекунанд, баъзе маълумотҳо ҳуқуқӣ пешниҳод мекунанд, дар бораи ҳуҷҷати қайди будубош суҳбат мекунанд, дар бораи разрешени на работу, патент, РВП, вид на жительство, ҳамин чизҳо суҳбат мекунанд. бисёр муфид аст. ҳатто аммо дар бораи сиёсати Тоҷикистон суҳбат намекунанд. агар суҳбат кунанд ин Раҳмонов ҳамше дор мекаша одамхӯра ёхе ёро мехӯра. ин имконият дар Русия вуҷуд надорад, бародари азиз. барои ҳамин ҳам ин талабе ки шумо мекунед як камтар ҳоло ғайривоқеъбинона аст. мегӯм ҳамин даруни ҳамин Россия ҳам аз Тоҷикистон берун 10 нафар як ҷо шина ҳамин Раҳмонов метарса ба фикри ман. бале дуруст аст. ҳамин хел аст. ин ҳақиқатанам ин ҳукумати Раҳмонов палида мехе тарсонча кай ки бовар кунед 10 нафар як ҷо шинан 10000 пур мекунад. намедонам мехе ин ҳукумат хеле дафт куда мира. бовар кунед ҳамин ҳукумат ҳамин Раҳмонови ҳоло бубинед хулосаи худатон ҳаст ки 10 нафар як ҷо шинад, як ҷо бошад, ин ҳукумат ҳарос дорад. яъне аз муттаҳид шудани мардуми тоҷик, аз ба ҳам омадани мардуми тоҷик ҳамин ҳукумат аст, яъне ҳамин режими Эмомалӣ Раҳмон аст ки нигарон аст ва намехоҳад ки бо тамоми қувваташ, бо тамоми қудраташ намехоҳад ки миллат ба ҳам биёяд, намехоҳад ки мо миллат шавем. ва ҳамин аст нигарони мо ҳам ва барномаи имрӯзаи мо ҳам ҳамин аст. ташаккур ба шумо бародар. як лаҳза бародар Шавкат, як лаҳза. ман фикр мекунам ки ҳамин барномаҳои чи ягон сайти дар Тоҷикистон бояд шавад ба фикри ман. ба фикри ман агар бародари азиз, ман то он ҷое ки огоҳӣ дорам, шахсоне ки мехоҳанд барномаҳои моро тамошо кунанд тамошо карда истоданд. тақрибан 30% тамошобинони мо, чуноне ки мо статистика дорем, аз дохили Тоҷикистон аст. тақрибан 30%. тақрибан 60% тамошобинони мо аз Русия аст ва тақрибан 10% аз дигар кишварҳо, аз тамоми дигар кишварҳо. 30% кам нест барои мо. ин 30% кам нест. онҳо бо интернети сӯз имрӯз тамошо накунанд, фардо тамошо мекунанд ва қиз тамошо мекунанд, як ҷои дур рафта тамошо мекунанд, болои кӯҳ баромада тамошо мекунанд, дарҳояшонро қулф карда тамошо мекунанд. аммо дар дохили бо интернети таъмин кардаи бепули ҳукумат низ бисёре аз ҳукуматдорон, бисёре аз мансабдорон дарҳои кабинетро қулф карда ба гӯш наушникро зада моро тамошо мекунанд. мо инро ҳама медонем. бародар Шавкат, як гуфтанӣ дорам бо як ҳамин ранг гуфти ҳамин Муҳаммад Иқболи бародар ки ҳамин ранги бева рашк дорада ҳамин Раҳмонов бева шуда, беваам бадтар шуда Раҳмонов. бале ташаккур ба шумо. зинда бошед. ташаккур ба шумо ки дар барнома ширкат кардед ва умедворам дар оянда низ фаъол мешавед. тамошобинони азиз,
هر آغاز را انجام است چنانه که گفتم و برنامه ما هم به نهایت خود رسید. با امید اتحاد و همبستگی، با امید از ملت به قبیله شدن پایین فرآمدن نیو، از قبیله شوی دست کشیدن و به ملت شوی رو آوردن مردمی تاجیکستان. یکایک شما را به الله پاک می سپارم و امیدوارم که در آینده نزدیک ما به هم می آییم و یک حکومت مردمی در تاجیکستان عزیز ما تشکیل می شود و امید دارم که فردای تاجیکستان حتما گل شکوفان خواهد بود ان شاء الله تعالی. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.